هنوز خواب چشمم نیومده بود که جواد و مهری سرسری ناشتایی خوردن و رفتن سر کار. دل از همه کس و همه چیز بریده بودم. دلم میخواست ساک دستیمو تو چنگم بگیرم و از این خونه هم برم جایی که کسی ندونه کیم و دردم چیه. هنوز 1-2 ساعتی از رفتنشون نگذشته بود که در حیاط بی هوا باز شد و مهری دوید سمت خونه. ترسیده تو رخت خوابم نشستم. معلوم بود کل مسیر رو دویده که اینجوری عرق نشسته رو صورتش. آخه دختری کودن، حالیت هست داری با خودت چی کار میکنی؟ خیر سرت میخواستی طبیب مملکت بشی، اینجوری میدونی دردت چیه و اینجوری نشستی دست رو دست گذاشتی؟ میخوای چی رو ثابت کنی تهمینه؟ یه نفس حرف میزد و سینش بالا و پایین میشد. نفهمیدم از کجا، ولی فهمیده بود مرضم چیه که اینجوری هرس و جوش میخورد. بی‌حوصله گفتم مهری زیادی گندش نکن، من خوبم. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستان‌های جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. وارد اتاق شد و هرسی در رو به هم کوبید. طبیب میگفت اگه زود درمانتو شروع نکنی کل بدنتو میگیره. با کی لش میکنی تهمینه؟ با خودت یا خدا؟ بغض گلومو گرفت و اخمامو در هم کردم. من با کسی لش نکردم مهری. دروغ میگفتم. من لش کرده بودم، هم با خودم هم با خدای بالا سر. تا کی قرار بود بجنگم آخه؟ لش کردی دیگه. بچه که نیستم. وقتی میدونی دردت چقدر جدیه و نمیخوای درمونش کنی یعنی لش کردی خانم. اگه طرف ثابت خداست که باید بگم کار درست نیست تهمینه. خدا به همه درد میده، درمونم میده. لبخند تلخی زدم. درمون؟ این مرض هر درمونی هم داشته باشه تهش اجاق من واسه همیشه کوره مهری خانم. میفهمی؟ جدی و تلخ نگام کرد. همه چیز که بچه نیست تهمینه. منو میبینی؟ من یه اولاد سالم و صالحم. ولی بابا منو نمیخواست. میدونی چرا؟ چون مادر بی‌نوامو نمیخواست. نه که خیال کنی برون میآوردا، نه به خدا. ولی من میفهمیدم اگه قرار بچه بیاد و تهش بشه عین من، همون بهتر که نیاد. فکر میکنی من چرا بچه نخواستم؟ چون ترسیدم یه روزی عین مادرم تک و تنها و غریب بیفتم تو این شهر، در حالی که تنها امیدش به منه. مادر من خیال میکرده بچه میخ زندگیش میشه، ولی زندگی که رو هوا باشه میخشم رو هوا سهمینه. گیج و گنگ نگاش کردم. سر از حرفاش در نمی آوردم، ولی بغض گلوش نشون میداد دلش درد داره. پاشو خودتو جمع کن، فردا 3 تایی میریم تهرون. من مهری نیستم اگه تو رو تا تهرون خیرکش نکنم. مهری بدون اینکه منتظر جواب من باشه پاشو تا زنگ بزنه به جواد و خبر بده که باید مرخصی بگیره. ذهنم درگیر زندگی مهری بود. این که درست زندگیش برعکس زندگی من بود. مادری که به زور خودشو بند شوهرش کرده بود. دلم تنگ دست نوشته های مادرم بود، ولی فرصتی پیش نمی اومد که بخوام سری بهشون بزنم. مهری با صبر و حوصله بساط سفر رو آماده می‌کرد و من سعی داشتم منصرفش کنم. هیچ میدونی برگشتم به تهران چقدر خطرناکه مهری؟ اگه همایون پیدامون کنه چی؟ نمیخواد منو خر کنی دختر. تهران به اون گندگی خر با بارش گم میشه. همایون چطور ما رو پیدا کنه؟ قرار نیست تا ابد بمونیم که. تهش 2-3 روزه. جلو زبون درازش کم میآوردم. تا ظهر که جواد برگرده مهری همه کارا رو کرده بود. انگار که مهری از پشت تلفن تمام ماجرا رو واسه جواد تعریف کرده بود که نگرانی از سر و صورتش میبارید. جواد دسته اسکناس قایمکی از من به دست مهری داد. اینا رو از حاجی قرض گرفتم، شاید نیاز شد. مهری سری تکون داد و اسکناسا رو ته ساک چپوند. میگم حالا که همه چی حاضره همین امروز بریم. یه روزه. چه کاریه که تا صبح صبر کنیم؟ همین الان اتومبیل کرایه میکنم بریم. تا خواستم لوا کنم مهری پیش دستی کرد. با اتوبوس بریم که خرجمون کمتر بشه و پول بیشتری بمونه واسه تهران. میدونستم خودشونم وضع مالی خوبی ندارن و من شدم قوز بالا قوزشون. جواد سر تکون داد. پس دست به جنبونی تا هوا تاریک نشده برسیم گاراژ. مهری گوتتای ناهار رو لقمه کرد و داد دستمون. دم آخر بقچه مامانو تو ساکم چپوندم و پشت سرشون از خونه زدم بیرون. مهری کلیدو سپرد به جواد. تا تو درا رو قفل کنی من میرم یه سر به مادرم بزنم. جواد سری تکون داد و من با چشم مهری رو دنبال کردم که رفت ته کوچه. مادرش خیلی سال اسب در اومده. مهری واسش پرستار گرفته. نگاهم از جای خالی مهری که وارد خونه قدیمی ته کوچه شده بود گرفتم و دوختم به جواد. چرا با شما زندگی نمیکنه پس؟ لبخند با نمکی زد. چون مهری عین ما تو اون حیاط بزرگ نشده. خیلی فرق داره با ما تهمینه. هنوز گیج و گنگ نگاش میکردم که مهری برگشت و پیاده راه افتادیم سمت گاراژ. انگار که طبیب از خرج و مخارج بالای درمانم واسهشون گفته بود که سعی میکردن کمتر ریخت و پاش کنن.
نزدیکی های عصر بود که نشستم تو اتوبوس تهران. جواد و مهری رو صندلی جلو و منم کنار پیرزنی پشت سرشون. از ترس برگشتن به تهران زیر دلم تیر میکشید و دل و رودم به هم پیش میخورد. اتوبوس اونقدر تکون تکون خورد که پیرزن بغل دستیم گیج خواب شد و سرش افتاد رو شونم. هوا تاریک شده بود و یه چراغ کمجون وسط اتوبوس سوسو میزد. اتوبوس غرق سکوت بود و تمام مسافرها خسته راه. بغچه مادرم رو از سوسکم کشیدم بیرون و برگه روی رو برداشتم. 1 ماهی میشه که انگشتر نشون عادل نشسته تو انگشتم. ننه گلباجی خیلی خاطرشو میخواد و سعی میکنه به هر بهونه‌ای که شده بکشونتش دم خونمون تا یه نیم نظر همو ببینی. اما مادرم هنوز دلش با این وسط صاف نیست. آقام خرید جهیزیه منو بهونه کرده بود تا دیر وقت میمونه حجره و بعضی شبا هم خونه نمیاد. گلی ننه، بپردم حجره از مسیب خامه سفید بگیر، تموم شده. از خدا خواسته چادر رنگی سرم کردم و قبل از اینکه مادرم مانع بشه از خونه زدم بیرون. سر ظهر بود و کوچه ها خلوت. یه بند دور و برمو میپاییدم تا که شاید چشمم به جمال عادل روشن بشه. از خم کوچه که گذشتم سینه به سینه مردی در اومدم. بدون اینکه نگاش کنم چادرمو تنگتر گرفتم که بی هوا بازومو چنگ زد. چیه گلی خانم؟ چشم خانداداش بی غیرتت روشن. باز که راه افتادی تو کوچه پس کوچه ها. منصور بود که صداش از حرص میلرزید. هرچی نفرت ازش داشتم و ریختم تو چشمام. تو رو سننه. هان، اصلا تو چی کاره حسنی؟ براق شد تو صورتم و قبل از اینکه چیزی بگه مشتی که نثار صورتش شد باعث شد چنگش از دور بازوم رها بشه. ترسیده ازش فاصله گرفتم. عادل با صورت سرخ شده از حرص رخ به رخش وایساده بود و به زبون خودش زیر لب چیزی میگفت. بازوی پهن و مردونش رو تو دستم گرفتم. عادل، ولش کن تو رو خدا. بیا بریم. با صدام عادل آروم گرفت ولی نگاه منصور میخه دستم بود که روی بازوی عادل نشسته بود. اذیتت کرد؟ سر تکون دادم. دلم ضعف میرفت واسه فارسی حرف زدن دست و پا شکستش و رگ غیرت قلمبه شدش. عادل انگشت اشاره‌شو به حالت تهدید رو به منصور گرفت. نبینم دیگه نزدیکش بشی. به قول خودت گلی الان ناموس منه. با این حرف عادل انگار یکی یه سطل آب یخ خالی کرد رو جیگرم. به زور لبامو رو هم فشار دادم تا به خنده کش نیاد و منصور بیشتر از این هرسی نشه. عادل دستمو تو دستش گرفت و از تو کوچه کشون بیرون. ولی من شنیدم اون لحظه آخر منصور زیر لب چجوری تهدیدش کرد که داغمو به دلش میذاره و من دل خوش کردم به این که عادل فارسیش خوب نیست و نمیفهمه داغ به دل موندن یعنی چی. عادل کشوندم سمت جوی آبیه پشت خونه هامون بود و من ترسیده دستمو از تو دستش کشیدم بیرون. منو کجا میبری عادل؟ آقا مگه بفهمه آتیشم میزنه. لبخنده با نمکی زد. من اجازه نمیدم. پشت چشمی نازو کردم و لب جوی نشستم و گفتم تا وقتی که عقد نکردیم اجازم دست آقامه. با فاصله کمی کنارم نشست و از حس گرمای تنش صورتم گر گرفت. عقدتم میکنم. فعلا توی فروشگاه کارگیرا بردم. اما خب نمیخوام کارگر بمونم گلی. من میخوام درس بخونم و طبیب بشم. مات و مبهوت نگاش کردم. طبیب؟ هیچ میدونی چقدر باید درس بخونی تا طبیب بشی؟ تازه‌شم. آقام میگه مردی که بره پی درس و کتاب قد یه ارزنم نمیارزه. اخماشو در هم کرد. تو چی میگی گلی؟ من که قرار نیست آقاتو بگیرم. نگاهمو ازش گرفتم و کمی فکر کردم. در مقابل حرف زدن عادل احساس خامی میکردم. احساس پوچی و بیعقلی. لبای خشکمو با زبون تر کردم و گفتم راستش دور و بر ما درس خوندن طرفدار نداره. من خودم خیلی خوشم میومد ولی بقیه نه. واسه همینم من 6 کلاس به زور خوندم اما داداشام فقط 2 کلاس خوندن که فقط خوندن و نوشتن بلد باشن. ولی خب طبیب شدن شوهرم خیلی به مساقم خوش اومده. عمیق نگام کرد. خوشت اومده که پس فردا پوزشو به بقیه دخترای فامیل بدی؟ سر تکون دادم. من اهل این خاله زنک بازی‌ها نیستم عادل. اون روز فهمیدم عادل توی خانواده درست درمون بزرگ شده و تو کشور خودش دانشگاه میرفته. انگار که پدرش مرد اسم و رستاری بوده و حسابی جا و مقام داشته و بعد از جنگ آواره شدن و همه چیزشون رو از دست دادن. عادل تو حرفاش از زندگی تو فرنگ میگفت و من ته دلم کیلو قند آب میشد. اون روزا بهترین روزای عمرم بود. وقتی ننه گلباجی ملحفه های جهازمو میدوخت و مادرم کاسه بشقاب جور میکرد واسم و من میشستم کنج اتاق رو بالشی گلدوزی میکردم و دور از چشم مادرم دستمال میدوختم واسه عادل. دلم میخواست اونم عین من یه چیزی پیش خودش داشته باشه که تا چشمش بهش افتاد یادش بیفته به من. یه دستمال 4 گوشه سفید با گل رز سرخ دوخته شده گوشش. سرمو از روی نوشته های مادرم بلند کردم. هوا تاریک بود
و شونم از سنگینی تن پیرزن مسافر گز میکرد. به زور دست نوشته های مادرم و گذاشتم ته بغچه و بی هوا چشمم خورد به دستمالی که گذاشته بود لای برگه ها. یه دستمال 4 گوش سفید با گل رز سرخ گوشش. به چشمم آشنا بود. خیلی آشنا. چشممو تنگ کردم تا یادم بیاد کجا دیدمش. ولی اونقدری ذهنم خسته و درگیر بود که مغزم به جای قد نمیداد. خسته و بیحال سرمو به شیشه اتوبوس چسبوندم و پلکامو رو هم گذاشتم. نیمه های شب بود که رسیدیم تهران. جواد ساکامونو گرفته بود تو دستش و جلوتر از ما راه میرفت. مهری که شقاسی به بدنش داد و خمیاسه‌ای کشید. به خدا خورد و خاکشیر شدم از بس که این ابو قراصه تکون خورد. خجل خندیدم. رومسیا، به خاطر من خیلی اذیت شدین. بدون اینکه نگام کنه دستاشو تو هم گره زد و کش داد. اوه حالا کوتاه اذیت بشین. بحثده که نگاش کردم لبخند کجی زد و زیر چشمی نگام کرد. حقته. آی بدم میاد از این تعارفی که پاره کردنای الکی. خندیدم و صدای جواد اجازه نداد جوابشو بدم. دخترا یالا عجله کنید اتومبیل گرفتم. مهری که پاتون کرد سمت جواد منم پشتبندش دویدم. اون شب تموم سعیمو کردم تا کرایه مهمونخونه رو حساب کنم ولی جواد نذاشت. توی مهمونخونه نچندان تعریفی یه اتاق کوچیک گرفتیم تا خرجمون کمتر بشه. بوی نمی که از در و دیوار مهمونخونه به مشاممون میخورد تو ذوق میزد ولی چاره‌ای نبود. ساکمو به خودم چسبوندم و وسط اتاق وایساده بودم و با اخمای در هم به در و دیوار نگاه میکردم که مهری با خنده خودش رو روی تک تخت اتاق انداخت. هان چیه؟ چرا اینجوری نگاه میکنی؟ خوشت نیومد؟ میخوای تا بریم خونه خانم جون؟ جواد ساک دستیشو انداخت گوشه اتاق و دراز کشید روی زیلوی رنگ رو رفته کف اتاق. با سرش رو روی ساک گذاشت. بگیرید بخوابید، صبح کله سر باید بریم پی طبیب. ناچار گوشه زیلو دراز کشیدم و عین جواد ساک دستیمو زیر سرم گذاشتم. تا صبح 1000 بار این پهلو به اون پهلو شدم و صدای نفسای منظم جواد و مهری نشون میداد که این وضعیت زیادم واسهشون سخت نیست. دم صبح با تنی خسته از جان پا شدم. هوا رو به روشنی میرفت و شکمم به قار و قور افتاده بود. از ترس گیر و همایون افتادن جرأت تنها بیرون رفتنم نداشتم. اونقدر کنج اتاق بیکار نشستم تا مهری و جواد بالاخره بیدار شدن و ستایی حاضر شدیم و از مهمون خونه زدیم بیرون. جواد از گاریچی بغل خیابون لقمه سیب زمینی کبابی گرفت و من بی اشتها گاز کوچیکی بهش زدم. مهری از روی کاغذ تو دستش دنبال نشونی طبیبی بود که بهش داده بودن و من با ترس و دلهره همش دور و برمو میپاییدم که مبادا چشمم به چشم آشنایی بیفته. جواد مجبوراً اتومبیلی کرایه کرد تا بریم بالا شهر به هوای اون طبیب. نصف بیشتر لقمم هنوز تو چنگم بود که رسیدیم دم مطبش. خلوت بود و همین ترسمو بیشتر میکرد. انگار که به قطعگاه هم نزدیک میشدم. برگه آزمایش و نامه طبیب اهوازی تو مشتم بود که وارد اتاقش شدم و در اتاق رو روی مهری و جوادی که میخواستن همراه هم وارد اتاق بشن بستم. انگار که دلم نمیخواست شاهد لحظه‌ای باشن که اون حقیقت تلخ به جونم میشینه. مرد طبیب جوون خوش بر روی بود که موهاشو حسابی روغن زده بود. دستپاچه مدارکمو بهش دادم و روی صندلی چرمی و نرمش نشستم. یه تای ابروشو داد هوا و با دقت برگه آزمایشمو زیر و رو کرد و چند تا سوال ازم پرسید. سن، تاریخ ماهانه، وضعیت تأهل، تعداد فرزند. وقتی فهمید بچم نمیشه، قلم توی دستش روی کاغذ سر داد و متن بلند بالایی نوشت. باید بری شفاخونه بستری بشی. خودم میام بالا سرت کاراتو ردیف میکنم. ترسیده لب زدم. چرا؟ من که چیزیم نیست. اخماشو جوری در هم کرد که بند دلم پاره شد. من طبیبم یا تو؟ اگه قراره هر کاری دلت میخواد بکنی پس چرا اومدی اینجا؟ لب به دندون گرفتم و طبیب پرسی نگاهش رو ازم گرفت. آدرس و همه چیزو نوشتم. سریعتر برید. خودم هم ظهر شیفتم اونجاست. ناچار از جا بلند شدم و بی حرف کاغذ رو از دستش گرفتم. یه جوری نگاه میکرد که انگار روزای آخر عمرمو داشتم میگذروندم. از مطبش که زدم بیرون مهری و جواد با اخمایی در هم منتظرم وایساده بودن. خب چی شد؟ وای به حال تهمینه اگه بخوای مخفی کاری کنی. چون هم لرزید و تیکه کاغذ رو دستش دادم. گفت باید برم شفاخونه بستری بشم تا خودش بیاد. با این حرفم رنگ از رخ جواد پرید. ولی مهری همچنان محکم بود. خب حالا انگار چی شده؟ واسه همین این همه راه اومدیم دیگه. یالا بجنب یه اتومبیل بگیر جواد. بی اختیار چشمم سوخت. انگار که هوای تهران هواییم کرده بود و دلم هوای همایونو کرده بود. دلم تنگ همایون بود یا حمایتاش. به خودم که نمیتونستم دروغ بگم. من تو اون روزای سخت له له میزدم واسه شونه‌های مردونش تا سرم روش بذارم و زار بزنم. دلم میخواست دست گرمش نوازش روی تنم بشینه و
صدای خوشتنینش تو گوشم بپیچه و بگه که این روزا هم میگذره. دل بیقرارم و قرص کنه با آینده روشنی که هرچی تقلا میکردم و دست و پا میزدم نمیرسید. سنی نداشتم که بخوام تو اون شرایط تک و تنها قدلم کنم و ادای اسطوره ها رو در بیارم و داد بزنم و بگم هی پیشونی نوشت، با کیم نیست، هر جور دلت میخواد بتازون. اون چند تا تار موی سفید دغل بازی میکردن، اما من هنوزم بچه بودم. اون قدری بچه که بترسم از شفاخونه و طبیب و بوی تند الکل پیچیده توی راهروهاش. اون قدری بچه که کف دستام خیس عرق بشه از ترس نگاه پرترحم طبیب و پرستارا. و وقتی سر تیز آمپول بشینه تو دستم، قطره اشکی بچکه روی گونه‌هام. کاش لااقل مادرم کنارم بود و با چشخوره بهم میفهمون نباید خودمو بباسم. کاش جواد دل گنده بود عین آقامو، چشماش پر اشک نمیشد از دیدن حال زارم. خانم جون با تمام تلخ زبونیاش یه حرف خوبی میزد همیشه. میگفت زن و مرد نباید عین هم باشن. زن و مردی که عین هم نباشن میتونن عیب همو بپوشونن. نگاهم به صورت محکم و قرص مهری بود. درست نقطه‌ای مقابل جواد. سخت صورتش چین میخورد و چشماشو نم میگرفت. شاید واسه همین آب من و همایون توی چوب نرفت و زندگیمون از هم پاشید. چون جفتمون عین هم بودیم. عین هوگوستان، مطیع و حرف شنو. هرچند به ظاهر تحصیل کرده و امروزی. ولی ته تهش عقل هیچ کدوممون اون قدری قد نداد که افسار زندگیمون رو دو دستی بچسبیم و نذاریم بیفته دست نااهل. پرستار ازم خون گرفت و رخت مخصوص تنم کرد. مهری چیزی تو گوش جواد پچ کرد و جواد از اتاق رفت بیرون. پرستار که ازم دل کند و رفت، مهری خودشو به هم نزدیک کرد. دختر، حواست باشه، جواد با سجل من بسترید کرده. مثلا خودشم شوهرته. ترسیده سر تکون دادم. جواد وقتی برگشت سفیدی چشماش به سرخی میزد. پرستاری که باهاش اومده بود لبخند با نمکی زد. خوشا به سعادت دختر. عجب یاره با وفا و عاشق میشه این نصیبت شده. لب به دندون گرفتم تا بغضم سروا نکنه و رازمو برملا نکنم. جواد لبخند خجلی زد و کنار دیوار وایساد. پرستار کارش که تموم شد همون جور که نگاهش به مهری بود لب زد. شما خواهرشی؟ لطفاً فقط شما بمون. شوهرش باید بره بیرون. یه همراه بیشتر راه نداره. جواد ناچارم به هم نزدیک شد و پیشونیمو بوسید. نمیترسی که؟ چونم لرزید. نه. ظاهر شبیه آقام بود. ولی اخلاقش با مادرم مو نمیزد. چشمای سیاهش رو حاله ازش پوشونده بود. سرشو به هم نزدیک کرد. میگذره تهمینه. تمام این روزا میگذره. قول میدم. مهری به زور جوادو ازم جدا کرد و از اتاق برد بیرون. میدونستم پشت دیوار اتاق خفتش میکنه که چرا روحیه مریض رو ضعیف میکنی. پرستار که از نگاهش حسرت میبارید نزدیکم شد. خوش به حالت. دعا کن یه وقت اینجوری هم نصیب من بشه. لبخند تلخی زدم. حتما دعا میکنم. جواد اینهو شاهزاده سوار بر اسب سفیدی بود که هر دختری آرزوشو داشت. همونقدر متین و آقا و حامی، همونقدر پشت و پناه. ای کاش همایون منم عین جواد یه شبی حواسا که سفر بسته بود و رفته بود از اون خونه تا به قول مهری قد بکشه و مرد بشه. یه مردی سوای مردای اون خونه. یه مردی درست عین جواد که دل آدم ضعف میره وقتی نگاش میکنه. مهری که برگشت کنارم تمام وجودم پر شده بود از حسرت و غصه. اگه بخوای تا آخرش همینجوری آبگوره بگیری یه سالم دووم نمیاری. از من گفتم بود تهمینه. نم چشممو پشت دستم گرفتم. من خوبم. بی‌حوصله نگام کرد. با لب و لوچه آویزون هی بگی من خوبم که هنر نیست. من موندم این گلبانویی که جواد اینقدر ازش دم میزنه چی یادت داده پس؟ قوی باش دختر. میدونم که الان تو خیالت داری به همایون فکر میکنی که اگه الان کنارت بود علمی شد و بل میشد. ولی بذار روشنت کنم. اون همایون خان شلتونبون حتی اگه الانم کنارت بود بی‌لیاقتیشو ثابت میکرد. اون قدم گوشش میخوندن زنت مریضه که پای بدبخت سومی هم به خونش وا میکرد. پس جمع کن خودتو. تلخ خندیدم. چرا اینقدر زبون تلخ مهری؟ چپ چپ نگام کرد. زبونم تلخه چون حق میگم. حرف حقم همیشه یه خدا تلخه. دوست داشتی بگم وای بمیرم واسه دل تهمینه جون. بیا با هم زار بزنیم. ایشالا شوهره سرش به سنگ میخوره و برمیگرده پیشش. نه خیر. منو بکشیم 4 کلم از این مدل حرفا ازم در نمیاد. بذار خیالتو راحت کنم تا اینجای زندگیت هر کاری کردی به نظر من حماقت محض بوده. از وسط با پسر طلعت تا آوردن هبو رو سر خودت. این فرارتم از خونه رو میتونم فاکتور بگیرم و بذارمش تو زنبیل کارای درست درمون. خندیدم. مهری خانم بیرون گود وایسادی نگاه میکنی میگی لنگش کن. من چاره‌ای نداشتم جز آوردن جواهر. یه جوری خامم کردن
که خیال کردم میخوان دخترمو بگیرم واسش. پوزخندی زد. فرقش چیه؟ نسرین یا اون دختر وقت برگشته یه روستایی. جفتش میشد هوا. جفتش عزت نفسی یه زن رو داغون میکنه. درد تو بی دست و پا بودنته. با این ریخت و قیافه طبابت هم میخوندی؟ اما عین سنای 100 سال پیش خودتو لایق هوا میدونستی؟ چرا؟ چون بچت نشد؟ به جهنم که نشد. دست شوهرتو میگرفتی و از اون خونه میکشوندی بیرون. نمیومد. به جهنم که نمیومد. ولش میکردی، خودت میزدی بیرون، از اون خراب شده. مهری بی پرده حرف میزد. اما همه این حرفاش درست بود. من ترسو و بزدل بودم. تا عصر منتظر طبیب جوان موندیم تا بیاد و معاینم کنه. نزدیکای عصر بود که سر و کلش پیدا شد. روپوش سفیدی پوشیده بود و موهای مشکیش برق میزد. با پرستار حال روزمو چک کرد و ازشون خواست ببرنم واسه سونوگرافی. از مهری که جدا شدم حس بچه‌ای رو داشتم که میونس شلوغی غربت مادرش رو گم کرده. پرستار روپوشمو باز کرده و روی تخت خوابوندم. طبیب جوان که وارد اتاق شد از ترس بود یا شرم که چشمامو بستم. جسم سردی رو روی شکمم حرکت میداد و ازم میپرسید درد دارم یا نه. چند وقت عقب انداختی؟ خجالت زده روپوشمو روی برهنگی تنم کشیدم. 2 هفته. طبیب چیزی روی کاغذ نوشت و سپرد پرستار. خبر بدین دکتر اویس بیاد. پرستار چشم میگفت و کمک کرد از روی تخت بلند شم. زیر دلم درد عمیقی احساس کردم و چشمامو رو هم فشار دادم. نگران نباش. الان واسط مسکن تزریق میکنم، دردت کم میشه. وقتی برگشتم توی اتاق که اثری از مهری نبود. بی حال و کرخ روی تخت دراز کشیدم تا پرستار بهم سرم بس کنه. چشمام گرم خواب شده بود که عطر گرم و دلنشینی فضای اتاقو پر کرد. همون طبیب جوان بود، شونه به شونه مردی سن و سالدار که چهرش میون خواب و بیداری خیلی واسم آشنا بود. اونقدر گیج خواب بودم که نفهمیدم چی گفتن. بعد از چند ساعت که چشم باز کردم مهری با اخمای در هم بالا سرم وایساده بود. چیزی شده؟ بی‌حوصله سر تکون داد. با طبیبت حرفم شد. میگه امشبم باید اینجا بمونی. من از فضای شفاخونه نفرت دارم. خجالت زده نگاش کردم. خب تو برو پیش جواد. به خدا من راضی نیستم اینجا بمونی. مردد نگام کرد. مطمئنی؟ اگه برم ناراحت نمیشی؟ سعی کردم لبخندی بزنم. درسته که از تنها موندن میترسیدم. ولی همین که فهمیدم دلش با رفتنه خودم رو محکم نشون دادم و با سر گفتم آره. مهری که رفت دلم بیشتر از قبل گرفت. نمیشد انتظار زیادی ازش داشت. ولی اون لحظه دلم از تنهایی خودم گرفت. نفهمیدم چی باعث شده مهری تنهام بذاره. روی تخت نشستم و زانوهامو بغل گرفتم. دلم گرفته بود و تاثیر حرفای مهری اونقدر روم زیاد بود که دیگه بیقرار همایون نبودم. بانوی جوان. دست باچه برگشتم سمت صدا. همون طبیبی بود که میون خواب و بیداری دیده بودم. همونی که با مادرم رفتم پیشش و سعی کرد با حرفاش منو از خواب غفلت بیدار کنه. دست باچه لبخند زدم. سلام. قد بلند و چارشونه بود. موهای جوگندمیش رو از پشت سرش جمع کرده بود. صندلی چرمی رو کنار تختم کشید و روش نشست. هیچ وقت دوست نداشتم اینجا و تو این حال ببینمت بانوی جوان. کنارم که نشست سر زدم تو چشماش که انگار تیکه‌ای از آسمون خدا رو تو خودش داشت. تقدیر خدا این بوده. لبخند شیرینی زد. چی شد که از خونه فرار کردی؟ باززده نگاش کردم و همزمان عرق سردی نشست رو تیره کمرم. انگشت اشاره‌اش رو تو هوا تکون داد. پیر شدم دختر جان، ولی خرف نشدم. اسم بیمارم با اسم پروندهش نمیخونه. خجالت زده لب به دندون گرفتم. مجبور شدم. طبیب از بیماریم حرف میزد و من نگاهم به چشمای آبی رنگش بود و کلام نافذش. حرف که میزد احساس خامی میکردم. تا جایی که یادم میاد خودت هم طبابت میخوندی. درسته؟ سرم به نشونه مثبت تکون دادم. پس باید محکم‌تر باشی. این درد اولین دواش روحیه قوی خودته. خودتو نباز. این نگاه و طرز حرف زدنت منو یاد کسی میندازه که یه جایی تو گذشته جا گذاشتمش. نمیتونستم چشم از نگاهش بردارم. دست باشه لبخند زدم. طبابت میخوندم. ولی چون از خونه زدم بیرون درسم رو هوا مونده. عمیق نگام کرد. انگار که دنبال چیزی تو عمق چشمام میگشت. نزار هیچ چیزی تو رو از خواسته ها دور کنه دخترم. چند دقیقه کنارم موند و حرف زد. حرفاش شیرین بود. جوری که یادم رفت واسه یه درد بی‌درمون تک و تنها و غریب رو تخت افتادم. وقتی پا شد بره دلم میخواست خجالت و شرم و حیا رو کنار بذارم و ازش بخوام کنارم بمونه. تک و تنها که موندم چشمامو رو هم فشار دادم و ذهنم پر کشید به یه حرفاش. اگه ترسیدی و دلت لرزید خیال نکن اگه گریه کنی یعنی ضعیفی و باختی. آدمای قوی هم گریه میکنن.
بغض میکنن، داد و فریاد میزنن، ولی فرقشون اینه که تو اون حال نمیمونن. زانوی غم بغل کردی عیب نداره، ولی نذار اون بغلت کنه و بمونی تو اون حال. با یادآوری حرفاش قطره اشکی چکید روبونم. تو دریای تنهاییت که غرق بشی تازه یادت میفته کسی جز خودت نمیتونه کمکت کنه. فقط خودتی که میتونی دستشو بگیری و بکشی بیرون از این برزخ بیهوده. تا صبح فکر کردم به وسطی که مادرم مخالفش بود و من درک نکردم و به هوای عشق و عاشقی جفه‌هامو کردم توی کفش تا بهش برسم. به همایون و رویاهای برباد رفتم، به جواهر بیچاره و دخترش، به وجدانم که هنوزم آروم و قرار نداشت، به درد و مرضی که معلوم نبود از کجا گریبانمو گرفته. تا خود صبح چشم رو هم نذاشتم و وقتی که هوا روشن شد نفس عمیقی کشیدم. زندگی من همین بود، یه زن تنهای مریض که داغ عشق نشسته رو دلش. نمیشد باهاش جنگید، ولی خب نمیشد همینجوری یه گوشه نشست و غم برک زد. وسطای روز بود که مهری سر حال سرزنده برگشت. به به تهمینه خانوم، انگار حالت بهتره. لبخند کمجونی زدم. دیگه نباید از هیچ کس تو زندگیم توقع زیاد از حد داشته باشم. آروم گفتم خوبم خدا رو شکر. لباسامو از کیسه بیرون آورد. بگیر تنت کن، امروز مرخصی. جواد داره کاراتو میکنه. بی حرف سر تکون دادم و مهری عمیق نگام کرد. اصلا دلخوری که دیشب نموندم. به خدا حال درست درمونی نداشتم، وگرنه تنهات نمیذاشتم. همونجور که رختامو عوض میکردم سر تکون دادم. نه اصلا. من باید یاد میگرفتم تنها موندن و دلخور نشدن. وقتی از شفاخونه مرخص شدم ستایی رفتیم سمت مطب طبیب. جواد گرفته و دل مرده بود و مهری یه بند حرف میزد تا حال هوامون رو عوض کنه. فکرم پی درس و دانشگاه بود. تنها امیدم واسه زندگی. اگه همین نیمچه امید رو هم از دست میدادم از تو متلاشی میشدم. طبیب جوون نگاه دقیق به پرونده‌ام انداخت و سر تکون داد. خب همونجور که حدس میزدم لایه اندومه زخیم شده و همین موضوع باعث شده که بی هوا پریدم میونه کلامش. سرطان رحم. یه تای ابروشو بالا داد و با اخم نگام کرد. پس میدونی مشکل چیه؟ دست مار شده و سیبک گلوی جواد رو میدیدم که بالا و پایین میشد. سر تکون دادم. بله، و میدونم که درمان قطعی نداره. طبیب لبشو با زبون تر کرد. نمیشه اینجوری گفت. علم پزشکی هر روز داره پیشرفت میکنه. دکتر اویس میگه تو شرایط حاد میشه با تخلیه رحم. نذاشتم حرفشو کامل کنه و از جام بلند شدم. ممنونم بابت تمام زحماتتون. بی حرف نگام کرد و من ساکت از مطبش زدم بیرون. من درد بی درمونمو پذیرفته بودم و سعی داشتم کنارش زندگی کنم. طول کشید تا مهری و جواد از مطبش بزنم بیرون. دلم میخواست مادرمو ببینم. به روی خودم نمی آوردم. ولی تو اون شرایط دلتنگ زمرد و عطر شیرین تنش بودم. باید این داروها رو بگیرم. گمون نکنم اهوازگیر بیاد. نگاهم به میدون شاه بود و گوشم به حرفای جواد و مهری. کاش میشد بیشتر بمونی. حتی فکر برگشتم به اهوازم راه نفس کشیدنمو تنگتر میکرد. دلم بهونه آغوش مادرمو میگرفت. بی هوا رو کردم به جواد. میخوام برم دانشگاه. رنگ از رخش پرید. عقل تو از دست دادی تهمینه؟ همایون 3 سوته پیدات میکنه. بغض گلومو گرفت. میخوام انتقالی بگیرم به اهواز. اگه ترسمم از دست بدم دیق میکنم. بهم نزدیکتر شد و بغلم کرد. آخه قربونت برم من. اینجوری که نمیشه. سرتو به باد میدی. همایون خیال میکنه زیر سرت بلند شده که از اون خونه زدی بیرون. اگه پیدا کنه بلا ملا سرت میاره. معصومانه نگاش کردم. میگی چی کار کنم جواد؟ بشینم نگاه کنم تا ملک الموت بیاد سر وقتم؟ اخماشو در هم کرد. درست حرف بزن تهمینه. مگه من مردم؟ خودم میرم سراغ درست. تو فقط دندون سر جیگر بذار ببینم چی کار میتونم بکنم برات. کاش میتونستم بهش بگم اونقدر تو زندگیم دندون سر جیگر گذاشتم که این جیگر واموندم خون شده. ناچار زبون به دهن گرفتم و سکوت کردم تا جواد هر کاری صلاح میدونه انجام بده. با مهری برگشتیم مهمون خونه و جواد رفت دانشگاه تا سر و گوشیاب بده. نزدیکای ظهر بود که با چند تا سیخ جیگر و نون تازه برگشت. دست باشه در رو واسش باز کردم. بگو که خوش خبر اومدی داداش. زورکی لبخند زد. تهمینه اینقدر هول نکن. حتی اگه بخوای انتقالی هم بگیری باید چند ماهی صبر کنی. امروز با چند نفر حرف زدم، قول شرف میدم تا چند ماه دیگه راستوریسش کنم واسه. کل زندگیمو شخم میزدم. یه مرد پیدا نمیشد که قول شرف بهم داده باشه و پای قولش مونده باشه. اما نمیدونم چی تو نگاه جواد دیدم که دل سپردم به قول و قرارش. اون کباب جیگر و نون تازه آخرین وعده غذایی بود که توی تهران خوردم و اصلا نشده بار سفر بستیم تا برگردیم اهواز.
قبل از خروجمون از تهران به سرم زده بود از جواد بخوام به راننده اتومبیل بگه راهش رو کج کنه سمت خونه خانم جون تا شاید بتونم یه نیم نظر مادرم رو ببینم و دل تنگم آروم بگیره. ولی از نگاه عاقل در سفیهانه مهری میترسیدم خیال کنه دلتنگ همایون شدم و بهونه برگشت به اون خونه رو میگیرم. نسبت به بار اولی که سوار اتوبوس شدم و از تهران زدم بیرون حالم خرابتر بود. بغض راه گلومو بسته بود و خیال میکردم این آخرین باری بود که تو هوای شهرم نفس کشیدم. بی توجه به اصرارای مهری که ازم میخواست کنارش بشینم، چند ردیف صندلی ازشون فاصله گرفتم و تو خلوت‌ترین قسمت اتوبوس نشستم. دلم میخواست با خودم تنها باشم و حواسمو پرت کنم به نوشته‌های مادرم. اتوبوس هنوز راه نیفتاده بود که گره بغچه‌شو باز کردم و دست نوشته‌ای بیرون کشیدم و جلوی چشمم گرفتم. 2 ماه از نامزدی من و عادل میگذشت و آقام تاریخ عروسیمون رو تعیین کرده بود. اونم واسه اول ماه رجب. آسیا خانم دیگه کمتر میومد خونمون و ننه گلباجی و مادرم مشغول جفت و جور کردن جهیزیه‌ام بودن و عادل یه بند کار میکرد تا بتونه خرج و مخارج جشن رو در بیاره. اون روزا انگار خدا یه جفت بال چسبونده بود رو دوشم و من مدام پر میکشیدم به این ور و اون ور. مادرم هم دیگه وسط ما کنار اومده بود و کمتر به پر و پام میپیچید و هرسم میداد. خوب یادم سه‌شنبه عصر بود. ننه کف حیاط نشسته بود و تو شک رخت خواب جهازمو پر میکرد و با هر سوزنی که بهش میزد زیر لب دعایی زمزمه میکرد و سمتم فوت میکرد. آبجی گلچهره همونجور که با آرنجش پهلوم سقلمه میزد سرشو نزدیک گوشم کرد. خبر از خاندایی آقا اینا نداری؟ دیروز طلعتو دیدم. میگفت فرید میدونم عروسی گلبانو بیای. بی خیال شونه‌ای بالا انداختم. بهتر، نه که آقام خیلی دل خوش داره از خاندایی. با صدای جیغ و داد مادرم که از کوچه میومد دهن گلچهره باز موند و نتونست جوابمو بده. ننه گلباجی ترسیده تو شکمو پرت کرد کنارو دولا دوید سمت در حیاط. مادرم یه بند جیغ میزد و در همسایه ها رو صدا میکرد. دست و پاهام از ترس میلرزید. آبجیم که پشت بند ننه دوید سمت کوچه، منم پاتون کردم دنبالشون. تمام در و همسایه ها دور مادرم جمع شده بودن و آقام در حالی که یه عرقگیر کهنه و شلوار راحتی تنش بود سعی داشت موهای طلایی آسیا خانم رو از چنگ مادرم خلاص کنه. آسیا خانم یه پیراهن کوتاه تنش بود و پاهای خوش تراشش روی زمین کشیده میشد و زیر دست مادرم ناله میکرد. طول کشید تا بفهمم این حال روز آسیا و مادرم و پچ مردم محل واسه چیه. ننه گلباجی بدون اینکه تلاشی واسه نجات آسیا بکنه مات و مبهوت یه گوشه نشسته بود. توی اون شلوغی و هاگیر واگیر و هیاهوی اهالی محل که انگوش بدهم به رسوایی حاجی نگاه میکردن، شاید من تنها کسی بودم که فکرم درگیر عادل و غرورش بود. نه دلم به حال مادرم میسوخت که سعی داشت به هتک زدن آسیا انتقام آبروی رفته خانواده‌اش رو بگیره، نه دلم به حال رسوایی آقام میسوخت که حتم داشتم با این اتفاق از فردا دیگه احدی تو محل واسش درهم خورد نمیکنه. من میون اون شلوغی دلنگرون عادلی بودم که خسته و کوفته با کیسه‌ای برنج روی دوشش از سر کار برگشته بود و از میون جمعیت زل زده بود به مادرش که هنوز از زیر دست مادرم بود. از گوشه و کنار حرف و حدیث مردم محل به گوشم میرسید. بیچاره ریحانه حق داشت از این زن بترسه. دیدی چه خونه خراب کنیه؟ والا میگن تو مملکت خودشون رسفی بوده. گوشم به این حرفا بود و چشمم به عادل که نمه خودشو از میون جمعیت میکشون وسط محلکه. که کیسه‌ای برنج از دستش افتاده و فرش زمین کوچه شده بود نفهمیدم. فقط یادم وقتی به خودم اومدم که یقه پیراهن عادل اسیر دست مادرم بود و داد و هوار میکرد. خدا ازتون نگذره اجنبیای کافر از خدا بی خبر. چشمای آبی رنگش که بهش نشست انگار کسی خنجر تیزی فرو کرد تو قلبم. مردم محل که خوب آبروی حاجی رو نشخوار کردن، مادرم از یقه پیرهن عادل جدا کردن. آقام یه بند داد میزد. آهای یوحناس، این زن محرممه. صیغش کردم. ولی این حرفا به خرج کسی نمیرفت. ننه گلباجی پا به پای مادرم گریه میکرد و من نمیفهمیدم درد دلش واسه کیه. هوا تاریک شده بود که مردم محل برگشتن تو خونه هاشون. گلچهره حرص زندگی خودش و آبروی پدرش رو میخورد و مادرم زاری میکرد. آقام 2 قرت و نیمش هم باقی بود و اگه از ترس ننه گلباجی نبود واسه این رفتار مادرم حسابی از خجالتش در میومد. اما من دلنگرون عادل بودم. دلنگرون غرور و غیرت سخت خوردش و نیشخند رو لب جوونای محل. ننه لب ایوون نشسته بود و آقامو نفرین میکرد. زن ندیده ای؟ دردت چی بود مرد گنده؟ آخه زن قحط بود با مادر کسی که قراره دومادت بشه. آقام طلبکارانه نگاش کرد. معصیت که نکردم. عقدش میکنم. آقام خیال داشت آفتاب نزده آسیا رو به عقد دائم خودش در بیاره.
اما غافل از اینکه غرور عادل چنان جریحه دار شده بود که شبونه دست مادرش رو گرفته بود و از این محل رفته بود. صبح کله سحر بود که آقام رفت سراغ آسیا تا با هم برن پیش مولا و عقد کنن. گوشه خونه زانوی غم بغل گرفته بودم و قصه غرور شکسته نامزدم رو می‌خوردم که آقام با توپ پر برگشت و مادر بیچاره‌مو گرفت زیر باد مشت و لگد. ترسیده تو خودم جمع شدم. داد و هوار می‌کرد که اگه تو سلیت بازی در نیاورده بودی اونا نمی‌رفتن. آقام که حرف از رفتن زد بند دل من بیچاره پاره شد. بدون اینکه چادر سر کنم دویدم تو کوچه. در خونه عادل 4 تاق باز بود و خونه خالی از هر وسیله‌ای. هوا واسم سنگین شده بود و در و دیوار خونه دور سرم میچرخید. اساس زیادی نداشتن. ولی همون 4 قلم جنسم دیگه اثری ازش نبود. باورم نمیشد عادل به همین راحتی منو پشت سرش جا گذاشته و رفته. صدای داد و هوار آقام هنوز از تو حیاط میومد. همسایه‌ها دویده بودن کمک مادرم و من مات و مبهوت وسط کوچه نشسته بودم. من و زندگی و خوشبختیم قربانی هوس آقام شده بودیم. آسیا زن بدی نبود. یعنی اونجور که در و همسایه میگفتن نبود. آقا مرد معتبر و پشتداری بود. خب هر زن تنهایی دلش میخواد یه مرد پشتش باشه. خنده‌دار بود که تو اون شرایط دلم از مادرم پر بود. کاش دندون سر جیگر گذاشته بود و خانوادمون رو رسوای عالم نمیکرد. اون روز آقام حجره نرفت. مصیبم در حالی که با یه من عسل نمیشد خوردش یه گوشه نشسته بود و گودرز و خانواده‌اش و گلچره و شوهرش هم توی راه بودن. آقام میگفت باید تکلیف این زن رو روشن کنم. منظورش مادرم بود که اونقدر کتک خورده بود که دیگه نفسش بالا نمیومد. همه که دور هم جمع شدن آقام بادی به قبقبش انداخت. زنی که شوهرش رو رسوا کنه حقشه برگرده خونه آقاش. مصیب و گودرز جفتشون پشتی مادرم در اومدن. حقم داشتن. منم اگه اون لحظه عزادار عشق نوپام نبودم باید پشتی زن بیچاره در می اومدم. اون روز فهمیدم با استبانی این اتفاق منصور پسر خاندای آقاست. اون بوده که زاغسی آسیا رو چوب میزده و فهمیده با آقام ریختن رو هم و خبرش رو گذاشته کف دست عمه‌اش یعنی مادرم. اگه به من بود که حاضر بودم تا قیوم قیامت این راز مخفی بمونه و نشه با استبانی جدایی من و عادل. اون میون وقتی همه فکر آبروی آقام بودن فقط گلچهره یادش به من بدبخت بود که هنوز انگشتر نشون عادل تو انگشتم سنگینی میکرد. آقا جون، تکلیف گلبانو چی میشه؟ میدونی که خوبیت نداره دختر نشونشو پس بده. مادرم که تا اون لحظه ساکت بود و هر اسکایی از درد ناله میکرد بی‌حال لب زد. منصور هنوز خاطرشو میخواد. گفته هنوزم حاضرم بگیرمش. آقام دوباره هرسی شد و حمله بر سمتش. و من فکرم پر کشید به این که منصور کی وقت کرده بود این حرفا رو به مادرم بزنه. اون روز آقام قبول نکرد پای پسر خاندای آقا به خونمون باز بشه و من در مقابل اصرارای گلچهره راضی نشدم انگشتر نشون عادل رو از دستم در بیارم. انگار که امید داشتم دوباره بیا سر وقتم و بگه گلی پشیمونم که تو رو جا گذاشتم. بیا با هم بریم. حاضر بودم باهاش برم و پشت پا بزنم به دار و ندارم. ولی عادل نیومد. تهمینه خوبی؟ چی کار داری میکنی با خودت؟ چشم از نوشته های مادرم گرفتم و دوختم به صاحب دستی که نشسته بود روشونم. اونقدر پای نوشته های مادرم اشک ریخته بودم که نفسم در نمیومد. زورکی لبخند زدم. خوبم. خاطرات مادرم رو میخونم. خندید. کلاً تو گذشته سیر میکنی. یا گذشته خودت یا مادرت. میل کن اینا رو دختر. پاشو بیا که رسیدیم. دست نوشته های مادرم رو چپوندم تو بخچه و گذاشتمشون تو ساکم و پشت بند مهری از اتوبوس پیاده شدم. جواد اتومبیلی کرایه کرد تا برگردیم خونه. هوای اهواز برعکس تهران هنوز اونقدر سرد نبود و همین باعث میشد بیش از حد احساس غربت کنم. پاکت داروهام هنوز دست جواد بود و هر لحظه بهم یادآوری میکرد که دیگه تا آخر عمر یه دردی با هم همراهی میکنه. وقتی رسیدیم خونه که شب نیمه رسیده بود. مهر کیف دستیشو پرت کرد وسط اتاق و پاتون کرد سمت مطبخ. به خدا رود کوچیکه رود بزرگه رو خورد. برم یه چیزی سرهم کنم. جواد بی توجه به مهری دستمو گرفت و کشون سمت اتاق و نشون کنار خودش. آبجی اینا رو باید حتما مصرف کنی. باشه؟ مبادا پشت گوش بندازی یا؟ الکی لبخندی نشوندم روی لبم. چرا پشت گوش بندازم داداش؟ مگه از جونم سیر شدم؟ از جونم سیر نشده بودم. ولی آدمیزاد واسه زنده موندن بیشتر از هوا و غذا نیاز به امید داره. من به چه امیدی زنده میموندم؟ انگار حرفمو از تو چشمام خوند که بهم نزدیکتر شد. بهت قول میدم ماجرای درس و دانشگاه تو جفت و جور کنم. خیال تخت. سر تکون دادم. فعلا کارمو جفت و جور کن. خوش ندارم بشینم تو خونت بخورم و بخوابم. اینجوری هم نگام نکن. قرار نیست چون مریض شدم بهم ترحم کنی.
لبخنده با نمکی زد. حقا که دختر گلبانویی. جواد که رفت پیش مهری کیفمو باز کردم ببینم چقدر پول واسم مونده و چه جوری میتونم یه سر و سامونی به زندگیم بدم. باید خرج طبیب و دواهامو به جواد برمیگردوندم. اون بیچاره خودش هشتش گروه نوش بود. انصاف نبود منم بشم کوسه بالا کوزش. اگه پول جوادو بهش میدادم چندرغازی بیشتر واسم نمیمون که اونم به زور میشد خرجی یه ماه خونه و نمیشد خونه این کرایه کرد و از اینجا رفت. صدای جر و بحث مهری و جواد از مطبخ میومد. انگار بحثشون سر کار کردن من بود و جواد نمیخواست قبول کنه من با این وزن برم سر کار. اما مهری اصرار داشت راضیش کنه. پول جوادو از پس اندازم جدا کردم و راه افتادم سمت مطبخ. به محض ورودم جفتشون ساکت شدن. پولو گذاشتم تو جیب پیراهنش. داداش، من این همه مصیبت به جون نخریدم که از اون خونه بیام بیرون و توی شهر غریب آوار بشم رو سر شما تا بازم یکی دیگه واسم تصمیم بگیره. دلخور نگام کرد. من واسه خودت میگم آبجی، کار تو کارگاه واسه سخته با این بس. چینی به ابروهام دادم. همه آدمای اون خونه ها واسه خودم و زندگی میگفتن. ولی فرقش چیه؟ جفتش یکیه. چه شعبون کت خدا، چه کت خدا شعبون. جواد، بذار زندگی کنم. اونقدر نزن تو صورتم این مریضی کوفتی رو. جوادم عین مادرم وقتایی که غسل نمی‌کرد تو چشماش، چشم ازم میگرفت. خودمو بهش نزدیک کردم و دستمو دور کمرش شلقه. برادرمی، تاج سرمی، ولی بذار زندگی کنم. از کجا معلوم چقدر زندم؟ بذار همین چند صبح هم اونی باشم که خودم میخوام. هرسی دستمو از دور کمرش جدا کرد. بس تهمینه. میدونین حرفات عذابم میده، باز حرف میزنی؟ ریس خندیدم. خب باشه. پس منم با خودت میبری کارگاه دیگه. میخوام شروع به کار کنم. پولم ته کشیده. اخماشو در هم کرد و مشت اسکناس توی جیب پیرهنش رو بیرون آورد. بگیر اینا رو. تمومش کنین مسخره بازیاتو. دستشو پس زدم. بذار رو پای خودم وایسم جواد. سربار بودن حالمو بدتر میکنه. دستش تو هوا موند و من طول کشید تا بفهمم از چی اینقدر غم نشست تو نگاهش. حال من با سربار بودنم بدتر میشد چون خوب نبودم. چطور میتونستم خوب باشم؟ زنی دلکنده از خونه و خانواده که داغ فرزند رو دلش نشسته. حال من بد بود و هر چیزی خلاف میلم بدترش میکرد. فردای اون شب با جواد و مهری از خونه زدیم بیرون. شوق کار کردن حالمو از این رو به اون رو کرده بود. به گفته جواد بلوز شلوار ساده و گشادی تنم کردم و موهای بلندم و پشت سرم بافتم. اولین حبه دواهامو به اصرار جواد ناشتا سر زبونم گذاشتم. بابا یه قلوب آب خورد دادم. مهری سر کوچه ازمون جدا شد و رفت مدرسه و من و جواد منتظر اتومبیل مخصوص کارخونه شدیم. اخماش در هم بود ولی بهش توجهی نکردم. اتومبیل که رسید ذوق زده سوار شدم و بی توجه به نگاه‌های خیره باقی کارگرا کنار جواد نشستم. با چند تایشون سلام علیک کرد و دوباره اخماشو در هم کرد. و تا برسیم به کارخونه لام تا کام حرفی نزد. کارخونه نخرسی جایی بیرون از شهر بود و من با دقت به راهی که میرفتیم نگاه میکردم. اینجا کارگر زن زیاد نداریم. بی خیال شونه‌ای بالا انداختم. زن و مرد نداره. من میخوام کار کنم چون به پولش نیاز دارم. سر تأسفی تکون داد و همزمان اتومبیل جلوی ساختمون بزرگ ایستاد. کارگرها همونجور که با دقت نگاه میکردن همه پیاده شدن. جواد دستمو تو دستش گرفت و با اخمای در هم کشوندم سمت ساختمون. فهمیدم میخواد بره سمت اتاق سرکارگر. مسخره بود ولی واسه کار کردن ذوق داشتم. حس جالبی بود واسه منی که یه عمر جز اون خونه و کارش جایی کار نکرده بودم. حس جالبی بود پا به پای جماعتی مرد کار کنم. سرکارگر مردی میونه سال با موهای خاکستری رنگ بود، با شکمی قلمبه که کمربندش به زور به هم میرسید. گمون کنم درآمد سرکارگری تومانی 2000 با کارگری فرق داشت. آخه هیچ کدوم از کارگرها 2 سیر گوشت اضافه به استخونشون نبود. جواد ماجرا رو واسش تعریف کرد و سرکارگر دقیق نگام کرد. نگاه عمیقش کمی رو به هیزی میرفت و همین معصبم میکرد. چند سالته دختر جون؟ جواد پیش دستی کرد. 20 سال. سرکارگر چپ چپ نگاش کرد. از کی دختر شدی تو جواد؟ جواد هرسی لب دندون گرفت و من هر زده خودم رو جمع جور کردم. 20 سالمه آقا. درس میخونم ولی به کار نیاز دارم. با انگشتای شاق و گوشتیش روی میز ضرب گرفت. شوهر داری؟ قبل از اینکه جواد حرفی بزنه سجلم رو میزش گذاشتم. بله، ولی زمینگیر شده نمیتونه کار کنه. حس کردم موقع زدن این حرف مردمک چشمام دو میزنه و صدام میلرزه. سرکارگر اخماشو در هم کرد انگار که متأهل بودنم زیاد به مزاقش خوش نیومد. باشه، ولی باید پا به پای مردا کار کنی. ما اینجا ناز و نوز زنونه نداریم. اونقدر خوشحال بودم که فقط لبخند زدم و گفتم چشم.
سرکارگر که دیگه فهمیده بودم فامیلیش اسحاقیه ازم چند تا امضا گرفت و جواد پای برگه ها رو به عنوان معرف امضا زد. کار کردن تو اون کارخونه کار راحتی نبود، ولی همینم واسه من یه شروع تازه بود. حس خوبی داشتم از کار کردن و راکد نموندن. جواد کاری رو که باید میکردم یادم داد و من سعی میکردم بدون کم و کاستی انجامش بدم تا مبادا پیش رئیسش رو سیاه بشه. حین کار تازه چشمم به سرانگشتای قاچ خورده‌اش افتاد. ریسه های نخ باعث زمخ شدن و قاچ خوردن سرانگشتا شده بود. به مرور دستات این ریختی میشه. هیچ زنی دلش نمیخواد اینجوری بشه. میدونم. سورکی لبخند زدم. عیبی نداره داداش. من مرد زندگی خودمم. باید جورشو بکشم دیگه. ته نگاه جواد همیشه یه غمی بود که باعث میشد یادم نره یه دردی رو نکرده تو دلم و نمیذاره یه آدم عادی باشم. اون روز تو بخشی از کارخونه شروع به کار کردم که علاوه بر خودم 5 تا مرد دیگه و یه زن بود. زنی قد بلند و چارشونه همسن و سال مادرم که اونقدر اخم کرده بود که خط عمیقی نشسته بود میونه ابروهاش. دلیل اون همه سرسخت بودنش رو بعد از چند روز فهمیدم. وقتی اسحاقی بی دلیل و با بهانه‌های الکی جای کارمو از جواد سوا کرد. ازش میترسیدم. قد آقام سن داشت و من سن و سالی نداشتم که بلد باشم گلیم خودمو از آب بکشم بیرون. ولی مجبور بودم. تا کی میتونستم به جواد تکیه کنم؟ 4 صباح دیگه هم مجبور میشدم از جواد و زنش جدا بشم و اون وقت دوباره گیر میکردم تو سیاه‌چاله وابستگی. با اینکه میدونستم اسحاقی از جابجا کردن من نیت خوبی نداره، مجبورن تن دادم به دستورش و جواد بیچاره تو همون شرایط خونشو میخورد. 4 ماه از کار کردن من تو کارخونه نخریسی میگذشت. کم و بیش یاد گرفته بودم با سرکارگر اسحاقی چطور رفتار کنم که نه سیخ بسوزه و نه کباب. من به اون کار درآمدش نیاز داشتم. یادم اواسط زمستون بود. عین ماه‌های پیش بی موقع عادت شده بودم و از خونریزی زیاد جونی واسم نمونده بود و نمیتونستم سر پا وایسم. پاشو برو یه آبی به سر و صورتت بزن. من جات وای میستم. خجالت زده نگاهی بهش انداختم. طوفان بود، رفیق جواد که بعد از من به این بخش منتقل شده بود. نه نمیشه. اسحاقی بفهمه توبی خم میکنه. اخماشو در هم کرد. اسحاقی غلط کرد. رنگ برو نداری. جواد بفهمه سرمو بیخ تا بیخ میبره. ناچار از روی زمین بلند شدم و کارمو سپردم به طوفان. ماه به ماه دردم بیشتر میشد و دیگه قرص و دواها هیچ افاقی تو حالم نداشتن. تا وقت نهار تو غذاخوری موندم و از درد به خودم پیچیدم. از این روزای ماه متنفر بودم. روزایی که یادآور خاطرات تلخم تو اون خونه بود و حالا با وجود مرض لاعلاجم تلخترم میگذشت. سرم روی صندلی گذاشته بودم که دستی روی کمرم نشست و از ترس اسحاقی از جا پریدم. باز درد داری؟ چقدر بهت گفتم بیا بریم تهرون، حتما یه راهی هست واسش. غم و غصه از نگاهش میبارید و من نمیفهمیدم که این قراره به این وضعیت من عادت کنه. سر زدم تو چشماش. طبیعیه داداش، چیز عجیبی که نیست. چپ چپ نگام کرد و تا خواست حرفی بزنه طوفان با 3 تا ظرف غذا که توی دستش بود اومد کنارمون. نگاه قدردانم و دوختم به چشماش. دست درد نکنه طوفان، امروز جور منم کشیدی. با نمک خندید و لباش تو بناگوش کش اومد. والا منم تو حقوق تو سهیمم بس که از زیر کار در میری. خجل خندیدم. 3 تایی سر میز نشستیم و عدس پلوی خشکی که به زور یه قاشق گوشت کنارش بود رو سق زدیم. جواد تمام مدت تو فکر بود و طوفان مزه پرونی میکرد تا حالا هواش عوض بشه. میگم داداش، من شک ندارم غذای از ما بهترون کبابی چیزیه. والا با این ساچمه پلو شیکم کی میشه این هوا؟ ریز خندیدم و با چشم و ابرو به پشت سرش اشاره کردم. ترسید و شروع کرد به سرفه کردن. جواد نگاه چپ چپی حوالش کرد. مجبوری اینقدر چرت و پرت بگی که با سایه طرفم تنبونت خیس بشه؟ مظلوم نگام کرد و با یه حالت مسخره لب و لوچش رو آویزون کرد. آخه اینم غذاست میدم به ما. آخر ما هم 2000 پول میذارن کف دستمون. قاشقمو پر از عدس پلو کردم و تو دهنم گذاشتم و نجوید قورت دادم. ناشکری نکن طوفان، همینم غنیمته. به تبعیت از من قاشقشو پر کرد و تو دهنش فرو کرد و منزجرانه شروع کرد به جویدن. این پسر حتی هرس خوردنشم دلغکوار بود. خندیدم و سر تکون دادم. طوفان 1-2 سالی از جواد کوچیک‌تر بود و به شدت پرحرف و خنده رو. میدونستم تو اهواز تنهایی زندگی میکنه، اما نمیدونستم چرا. قد متوسط و شدیداً لاغر که خودش معتقد بود از غذاهای این خراب شده سوء هاضمه گرفته. اون روز دردم اونقدر شدید بود که به ناچار مرخصی نیمروزی گرفتم و برگشتم خونه. 4 ماه از قرارم میگذشت و تو این مدت فقط 2-3 باری مادرم با همون تماس گرفته بود. گاهی دلتنگی اونقدر بهم فشار می آورد که دلم میخواست گوشی تلفن رو بردارم و نمره تلفن خونه رو بگیرم.
و صداشو بشنوم، ولی جواد منع کرده بود. اون روز مهری زودتر برگشته بود خونه و عطر کتلت همه جا رو پر کرده بود. بی خیال و کرخت گوشه اتاق دراز کشیدم و مهری جوشونده گرمی واسم آماده کرد. همکارم خواهرش طبیبه. میگه فصل سرما واسه درد تو سمه. واسه همین حالت بدتر شده. میدم کبرا واسط یه شال پشمی بافه دور کمرت ببندی. بی خیال سر تکون دادم و لیوان جوشونده رو سر کشیدم. سعی میکرد نشون نده چقدر نگرانه. ولی من دیگه حالت نگاهش رو میشناختم. راستی گلبانو زنگ زد، گفت فردا دوباره زنگ میزنه. انگار خبر مهمی داشت. حتی با شنیدن اسمشم جون برمیگشت تو تنم. ای کاش الان کنارم بود و دوای دردم میشد. جواد بهت گفته میخواد بره تهرون؟ گیج و گنگ سر تکون دادم. نه، چرا؟ شونه‌ای بالا انداخت. گمون کنم واسه کارای دانشگاه توئه. انگار داره واسط انتقالی میگیره. میونه درد و ناله لبخند زدم. تو رو خدا راست میگی مهری؟ خندید. آره به خدا. البته چیز زیادی به هم نگفت. خودت که جوادو میشناسی. باید با مقاش از دهنش حرف بکشی بیرون. ولی خب من میفهمم چی به چیه. درمون درد اون شبم شد حرفای مهری و امید برگشتن به درس و دانشگاه. تنها امیدم روی طبابت و درمون کردن درد مریضا بود که جون میداد به تن مریضم. شب که جواد برگشت بیشتر از همیشه تو همو گرفته بود. خیال میکردم دردش مرض و درد بی موقع منه. ولی نه. درد جواد فرای این حرفا بود. صبح کله سحر وقتی از تاثیر دواها مست خواب بودم، مهری جواد راهی تهرون کرده بود. نزدیکای ظهر بود که از خواب بیدار شدم. جمعه بود و جفتمون بیکار. مهری سرگردون و دلنگرون بود و این حالش ناخواسته رو منم اثر میذاشت. با صدای زنگ تلفن هر زده از تو رخت خواب بلند شدم و گوشی رو برداشتم. جواد مادر. هر چقدرم که خودمو محکم نشون میدادم، ته تهش با شنیدن صداش بغضم میشکست. مامان گلبانو، منم تهمینه. سکوت که نشست بینمون مطمئن شدم بغض گلبانوی سرسختم شکسته. ولی وقفه سکوت بینمون زیادی کش اومد. اونقدری که شک افتاد به دلم که مبادا جواد زیر قولش زده باشه و دردمو بهش گفته باشه. مادر بمیره برات. خوبی؟ دستپاچه شدم و صدام لرزید. خوبم. چرا خوب نباشم؟ خدا رو شکر مادر. اگه بدونی اینجا چه خبره، همایون خیر ندیده، خون این دختر بیچاره رو تو شیشه کرده. خیال میکنن از رفتن تو خبر داشته. با شنیدن حرفای مادرم آه از نهادم بلند شد و نشستم رو زمین. شاید اگر تخمینه چند ماه پیش بودم سینه سپر میکردم و تا خود تهرون میدویدم واسه نجات جواهر. ولی حالا با وجود این بیماری انگار نیاز داشتم یه نفر واسه خودم سینه سپر کنه و به دادم برسه. دختر بیچاره رو چند روز توی انبار زندونی کرده بودن. بازم گلی به جمال حاج موسی که به دادش رسید. نمیدونم اگه این مرد بود چی به سر این دختر میومد. به خدا کار به جایی رسیده که میگم کاش نمیرفتی دختر. چونم لرزید. مامان گلبانو خودت چطوری؟ دلم واسط قد یه نخود شده. مکث کرد. مطمئن بودم جا خورده از بیخیالیم واسه حال جواهر. خوبم. لحنش سرد بود. اونقدری سرد که سرماش از اون فاصله چند کیلومتری هم تنمو به لرزه مینداخت. آقا و جمیل حتی تا خونه دایی گودرز بدبختتم رفتن تا پیدات کنه. آقات قسم خورده پیدات کرد زندت نذاره. تهمینه. هر چقدرم بهت سخت گذشت بر نگرد مادر. به حرفای منی که از سر دلتنگیم غر میزنم توجه نکن. آروم گفتم چشم. اون روز فهمیدم تمام پلای پشت سرم خراب شده و راستی دیگه هیچ راه برگشتی ندارم. باید زندگیمو همینجا تو غربت از نو بسازم. 4 روز طول کشید تا جواد برگرده و تمام این 4 روز ما هیچ خبری ازش نداشتیم. تک و تنها میرفتم سر کار و مهری روز به روز بیقرارتر میشد. 4 شنبه صبح کله سحر بود که سر و کله جواد پیدا شد. از ذوق گریم گرفته بود و رو پا بند نبودم. اونم نه واسه درس و دانشگاه که واسه حال مهری. این که میدیدم جواد واسه خاطر من رفته و مهری داره تو بی خبری میسوزه اعصابم میداد. جواد خوشحال بود و این نشون میداد تونسته واسم یه کاری بکنه. هنوز وارد خونه نشده بود که شروع کرد تعریف کردن. طوفان تونسته یه آشنا پیدا کنه. یارو حاضر در قبال پول انتقالی تو بده. ولی انصراف ظاهری واسه درست کنه تا هر کی اومد دنبالت خیال کنه انصراف دادی. مهری پیش دستی کرد. حتما پول زیادی میخواد. جواد بدون اینکه نگاش کنه لباسشو در آورد و یه گوشه دراز کشید. نه، خیلی هم زیاد نیست. خودم ردیفش میکنم. فقط باید چند وقت دیگه یه سر بریم تهرون دوباره. مهری اخماش در هم بود و من میدونستم مشکلش پولیه که جواد میخواد ردیفش کنه. اونم نه سر بدجنسی. بیچاره‌ها خودشونم با نداری و بیپولی دست و پنجه نرم میکردن. تصمیم گرفتم سفت و سخت‌تر کار کنم تا بتونم اضافه حقوق بگیرم.
اما غافل از اینکه این زندگی هنوز بازیاش با من تموم نشده. شبی که جواد از تهران برگشت تا سحر صدای پچ و جر و بحثشون میومد. دلنگرون زندگیش بودم. دلنگرون اینکه مبادا سربار اوضاع سختشون شده باشم. میدونستم مهری راضی نیست این همه سگدو بزنن و آخر سر جواد تموم داراییشو خرج درس خوندن من کنه. صبح با وجود بیحالی و کرختی زیادی که داشتم از رخت خواب دل کندم. مهری رفته بود مدرسه و جواد داشت صبحونه حاضر میکرد. هنوز زیر دلم تیر میکشید و چشمم از شدت خونی که از دست داده بودم سیاهی میرفت. ولی واسه خاطر پول مجبور بودم برم سر کار. ماهیتابه نیمرو رو وسط سفره گذاشت و منتظر نگام کرد. بیا بشین یه چیزی بخور. شدی عین گچ دیوار. معصب کنارش نشستم. جواد، من دلم نمیخواد واسه خاطر من اذیت بشی. غمزده نگام کرد. چی میگی دختر؟ تو خواهر منی. از پوست و گوشت و استخون منی. مگه میتونم دست رو دست بذارم نگاه کنم تو آب بشی؟ پول که هیچه. من حاضرم عمرمم بدم ولی نبینم این درد کشیدناتو. چونم لرزید. مهری ناراضیه داداش. حقم داره به خدا. از راه نرسیده آوار شدم رو سر زندگیش. لبخند تلخی زد. حرفای دیشبشو شنیدی؟ به خدا اون هیچی تو دلش نیست. ولی خب تک فرزنده و شرایط زندگیش باعث شده زیادی سفت و سخت بار بیاد. درک نمیکنه این چیزا رو. شرمنده سر به زیر انداختم که لقمه‌ای واسم گرفت و ادامه داد. با پول پیش این خونه کارمون راه میفته. شوکه سر بلند کردم و زور زدم تو چشماش. پس کجا زندگی کنیم؟ خونه مادر مهری. ته همین کوچه است. آخه پیرزن تنها یه خونه کامل میخواد واسه چیش؟ فقط چند ماه پیشش میمونیم تا بتونیم یه پولی دست و پا کنیم. ناراحت نگاش کردم. داداش، به خدا درس خوندن من واجب نیست. لقمه بزرگی واسه خودش گرفت و چپوند گوشه لپش. رو حرف بزرگترت حرف نیار بچه. خیلی هم واجبه. انگار که جواد بهتر از هر کسی میدونست برگشتن به درس و دانشگاه از قرص و دوا هم واسه من واجب تره. تو روزایی که تموم هست و نیستم و باخته بودم، درس خوندن تنها امیدم بود و جواد خوب میدونست اگه اونم از دست بدم کلا نابود میشم. اون روز تایی رفتیم کارخونه و از هر چقدر اصرار کردم بذاره منم پا به پاش اضافه کار کنم، قبول نکرد. و اجبارم با طوفان از کارخونه زدم بیرون. جواد بهش سپرده بود سر وقت صابخونه رو خبر بده که میخواد خونه رو خالی کنه. چند قدمی جلوتر از من راه میرفت و من با دقت براندازش میکردم. پیرهن شارخونه‌ای تو تنش رنگ رو رفته بود و سر جیب شلوار پاچه گشادش نخنما شده بود. تو که منو خوردی تموم شد. حتما سیری. ولی من یکی دارم میمیرم از گشنگی. اول بریم یه چیزی بریزیم تو خندق بلا. دست پاچه نگاهمو ازش دزدیدم. خندق بلا چیه؟ با نمک خندید. این لامصب کوفتی که انگار وسته به رود کارون. سیرمونی نداره که. خندیدم و سر تکون دادم و طوفان از خدا خواسته راه افتاد سمت ساندویچی سر خیابون. زیاد میلم به غذا نمیرفت، ولی چون میدونستم غذای ظهر کارخونه زیاد به میلش نبوده، ساز مخالف کوک نکردم و باهاش همپا شدم. روی صندلی فلزی زنگ زده‌ای که طوفان واسم عقب کشیده بود نشستم و با دقت دور و برم نگاه کردم. عمو صالح فلافلاش حرف نداره. بخوری مشتری میشی به خدا. لبخندی زدم و نگاش کردم. بعد از گذروندن یه شب سخت خوردن فلافل خوش‌طعم کنار طوفان خوش زبون بهترین اتفاقی بود که اون روزا میتونست واسم بیفته. تا عمو صالح فلافلاشو غرق روغن کرد، طوفان یه بند پشت سر اسحاقی و امثالش غیبت کرد و من اونقدر خندیدم که حس کردم صورتم بی‌حس شده. همونجور که نگاهش میخه چشمای خیس اشکم بود، دستاشو عین بچه‌ها زیر جونش زد. چقدر خنده بهت میاد تهمینه. باورت میشه گاهی به جواد حسودیم میشه؟ لبخند رو لبام ماسید. به چیه جواد حسادت میکنی؟ نفس عمیقی کشید. درست شبیه آه حسرت. آهی که هیچ سنخیتی با صورت همیشه خندونش نداشت. شاید به نظر تو مسخره باشه، ولی همین حال و روزش. دلنگرونی این روزاش واسه تو. من هیچ وقت تو زندگیم کسی رو نداشتم که نگرانش باشم و واسه آرامشش تلاش کنم. از وقتی تو اومدی و جواد از من کمک خواسته، یه حالی شدم. تأمینه من بیشتر عمرمو تو بی کسی گذروندم. و حالا که به خودم نگاه میکنم میبینم چقدر جای کس و کار کنارم خالیه. به خدا از ته دلم میخوام یه خواهر داشته باشم که واسش به آب و آتیش بزنم. لبخندی کنج لبم نشوندم. راستی عقل نداری تو؟ آخه یه خواهر فراری مریض احوال به چه کارت میاد؟ اگه جواد جای طوفان بود و این حرفا از دهنم میشنید، رو ترش میکرد. اما طوفان قهقه زد و خودشو انداخت روی میز. اتفاقا یه خواهر فراری مریض احوال خیلی به کارم میاد تهمینه.
تو نمیفهمی درد من چیه. من یه احساس کردم به هیچ دردی نمیخورم. میدونی از چی میگم؟ از امید. میدونستم طوفان از چی میگه. خوبم میدونستم. از امید. از چیزی که هر روز صبح عشقش از خواب بیدار بشی و تو اون کارخونه کوفتی سگ دو بزنی و هر بار که سرانگشتت قاش خورد و درد پیچی تو بند وجودت دردشو به جون بخری و دم نزنی. من میدونستم طوفان از چی میگه. از چیزی که خودمم گمش کرده بودم. عمو ساله 2 ساندویچ پروپیمون گذاشت رو سینی و واسمون آورد و خودش نشست با آواز خوندن. نگاه طوفان به خیابون پر رفت و آمد بود و نگاه من به غم تو نگاهش که عجیب واسه صورتش غریبه بود. طوفان، میشه یه سوالی ازت بپرسم؟ چشم از خیابون گرفت و گاز بزرگی به ساندویچش زد. نه، نمیشه. وا رفتم و چشم ازش گرفتم. قصدم سوال پرسیدن و فضولی کردن نبود. فقط میخواستم فضای غمزده بینمون رو عوض کنم و انگار که تو این زمینه صفر بودم. میخوای بپرسی خانوادم کجان؟ لب دندون گرفتم. نه به خدا. خندید و چشماشو تنگ کرد. آره جون عمه طلعتت. هرسی اخمامو در هم کردم. تو جیکوبو که زندگی منو جواد و ازبری، اون وقت من حتی نمیدونم خانواده تو کجان. من از دار دنیا یه پدر و مادر داشتم که اسیر خاکن. غم صداش باعث شد بیشتر از حد معمول دست باشه بشم. ببخشید، نمیدونستم. تلخ خندید. 7-8 سالم بیشتر نبود. رفته بودم تبریز خونه عموم. خبر رسید کرمانشاه زلزله شده. بچه 7 ساله چی میفهمه زلزله چیه، داغ عزیز چیه؟ تا به خودم اومدم دیدم یه مش خاک نشونم میدن. میگن پدر و مادرت اینجا خوابیدن. شدم سربار خونه عزیز. مادر پدرم بیچاره سنش بالا بود و با دیدن داغ اولاد حوصله منو نداشت. تا 15 سالگی تحملم کرد و یه روز صبح هرچی صداش زدم بیدار نشد. من موندم و فامیلی که معتقد بودن طوفان نحسه. تنها لطفی که عموم در حق برادرزاده یتیمش کرد این بود که فرستادم تهران و واسم توی لباس فروشی کار جور کرد. اون زمان اونقدر عقلم میکشید که بفهمم فرستادنم به اونجا تنها دلیلش دور کردنم از خانواده خودشه. چون همه انتظار داشتن سرپرستیمو قبول کنه. 1-2 ماهی بیشتر تو دکون دووم نیوردم و زدم بیرون. این که چی شد الان اینجا مثنوی 70 منه. ولی مهم اینه که دیگه نرفتم پی هیچ کدومشون. چون با بی کسی خو گرفتم. با شنیدن حرفا شوکه شده بودم. و انگار یه سیب گنده گیر کرده بود وسط گلوم و چشمم از هجوم اشک میسوخت. اخماشو در هم کرد. خوش ندارم کسی واسم چشتر کنه تهمین خانم. دست باچه لبخند زدم و نم اشکو با پشت دستم گرفتم. حتی اگه آبجی فراری مریض احوالت باشه. خندید. حتی اگه آبجی فراری مریض احوالم باشه. نفس عمیقی کشیدم تا بغض لعنتی توی گلومو پس بزنم. چجوری اینقدر محکمی طوفان؟ این خندهات، حرفات، چجوری تونستی باهاش کنار بیای؟ چون مجبور بودم تهمینه. وقتی صابکارم انگ دستکجی به هم زد و پرتم کرد بیرون، حس کردم چقدر بیکس و تنهام. اون روزا 15-16 سالم هم نبود. ولی 1000 بار از خدا خواستم منم ببره پیش پدر و مادرم. اما نبرد. تهمینه. من محکم بودم چون چاره دیگه ای نداشتم. دیگه نتونستم جلوی اشکمو بگیرم و بغضم ترکید. طوفان شیرین و دوست داشتنی بود. قد جواد واسم عزیز بود. شنیدن این حرفا از زبون کسی که 4 ماه تموم جز خنده و شوخی چیزی ازش ندیده بودم خیلی تلخ بود. صورتمو با دست پوشوندم تا نبینه اشکام رو و غرور شریحه دار نشه. ول کن آبغوره گرفتن. غذات ماسید به خدا. ساندویچمو از جلوم برداشت و گاز بزرگی بهش زد. هر چقدر بیشتر گریه کنی بیشتر ضرر میکنی. میدونی که من همیشه خدا گشنم. من بلد نبودم این طوفان سر 3 سود تغییر موضع بدم و انگار نه انگار که همین چند دقیقه پیش چیا گفتم و شنیدم. تا از ساندویچی زدیم بیرون و رفتیم پی صابخونه و خبر رو بهش دادیم. من همچنان تو لک بودم. سر شب بود که رسیدیم دم خونه. وسط کوچه را همو سد کرد. تهمینه. من اینا رو نگفتم که واسه زندگی مسا بگیری. فقط خواستم بدونی چرا به جواد حسادت میکنم. من حاضر بودم کل زندگیمو بدم ولی یه نفر از اعضای خانواده‌ام الان کنارم باشه. هرس زدم و همزمان قطره اشکی چکید روی گونم. طوفان خندید. از کجات میاری این همه اشک آخه دختر؟ برو تو، میخوام برم کپه مرگمو بذارم. امروز اینقدر حرف زدم که دیگه ندارم. میونه گریه خندیدم و طوفان ازم فاصله گرفت و رفت. اون شب میونه جر و بحث مهری و جواد تمام فکر من پی طوفان و زندگیش بود. میدونستم مهری خوش نداره تو خونه پدریش زندگی کنه. ولی به خاطر من و جواد کوتاه اومده بود. توی چشم هم زدن تمام خرت و پرتامون رو جمع کردیم و خونه رو تحویل صابخونه دادیم.
و با مادر مهری و پرستارش همخونه شدیم. درست از همون روز اولی که با مادر مهری همخونه شدیم متوجه شدم مهری دل خوشی از خونه پدریشو اونجا زندگی کردن نداره. حتی رابطش با مادرش هم چندان تعریفی نداشت و انگار فقط اثر تکلیف و وظیفه بود. زنی 50 خورده ساله، لاغر اندام و ظریف که روی تخت دراز کشیده بود و موهای سرش به طرز عجیبی سفید شده بود. وسایلمون رو تو 2 تا از اتاقای خونه پدری مهری جاگیر کردیم و مستقر شدیم. روی نگاه کردن به صورت جواد و مهری رو نداشتم و سعی می‌کردم با کمک کردن به پرستار خونگیش که تازه فهمیده بودم اسمش سلیم است و تمام کارهای خونه رو می‌کرد عذاب وجدانم رو کمتر کنه. خوب یادم اون روزا دردم رفته بیشتر می‌شد، ولی به روی خودم نمی‌آوردم تا مبادا جواد کار کردنم رو قدغن کنه. مهری دائما اخماش در هم بود و می‌دیدم میونش با جواد شکرابه و همین بیشتر عذابم میداد. موقع شام بود و مهری پای گاز وایساده بود و زیر لب غرغر می‌کرد. خودمو بهش نزدیک کردم. ببخشید مهری جان، میدونم تحت فشاری. به خدا من راضی نبودم. سعد نگام کرد. خواهشم به خودت نگی. درد من تو نیستی. من از این خونه متنفرم تهمینه. در و دیوار این خونه بوی نخواستن میده. بوی تحمیل شدن یه زن به مردی که عین کوه یخ بود. من تو این خونه احساس خفگی میکنم. به جون جواد قسم درد من پول و جابجا شدن و این حرفا نیست. درد من این خونه است و این مادری که یه عمر خفت و خاری کشیدنش رو یادم میاره. بهزده نگاش کردم. زبونش از همیشه تلختر بود. درست عین زهر نیش عقرب. به سختی زبونمو که عین چوب خشک شده بود چرخوندم. سعی میکنم زودتر یه پولی دست و پا کنم تا از اینجا بریم. چیزی نگفت و فقط سر تکون داد. سلیم حتی شبا هم بالا سر مادر مهری میموند. فردای اون روز پا به پای جواد اضافه وایسادم و هر چقدر زور زد تا راضیم کنه برگردم خونه قبول نکردم. بیشتر از 12 ساعت بود که روی پا وایساده بودم و حس می‌کردم هر آن ممکنه قالب تویی کنم و تو خودم آوار بشم، ولی دم نمی‌زدم. اون شب که برگشتیم خونه شام نخورده سرم به بالش نرسیده بیهوش شدم و فرداش روز از نو و روزی از نو. یه هفته تموم با جواد یه شیف اضافه وایسادم و دائم با خودم حساب کتاب می‌کردم که اگه 2 ماه همینجوری کار کنیم میتونیم یه خونه نقلی کرایه کنیم. اما درست روز 8 دمدمای عصر وقتی پای دستگاه وایساده بودم و طوفان یه بند بغل گوشم مسخره بازی در می آورد، احساس کردم روح داره از تنم جدا میشه و با هم دیگه جونی نداره. تا خواستم یه گوشه بشینم دنیا جلوی چشمم تیره و تار شد و پاهم سست. چیزی نمیدیدم جز سیاهی و صدای جز صدای طوفان وسط اون هم و شلوغی به گوشم نمیرسید. تهمینه، تصدقت، پاشو خودتو نزن به موش مردگی. انگار یکی لبامو به هم دوخته بود که هرچی سعی می‌کردم از هم بازشون کنم و جوابشو بدم ممکن نبود. حس کردم عین پرکاهی روی دستاش بلند شدم و صدای دستگاه‌های کارخونه قطع شد و من تو خواب عمیقی فرو رفتم. چشمامو نور اذیت می‌کرد. به زور وسط اون روشنایی مادرمو دیدم که رخت عصا تنش کرده بود و زور زده بود بهم. چشماش کاسه خون بود و گره ابروهاش از همیشه محکم‌تر. ته دلم خالی شد. دویدم سمتش. اما هرچی بیشتر می‌دویدم بیشتر ازش دور می‌شدم. ترسیده داد زدم: مامان گلبانو، چرا ازم فرار میکنی؟ سرد و تلخ نگام میکرد و من گریم شدت میگرفت. تهمینه عزیزم، چشماتو باز کن، ببین منو. به زورلای پلکامو که انگار کسی با دست گرفته بودشون از هم وا کردم. دیوارای سرد شفاخونه و بوی تند الکل و چشمای سرخ جواد. به زور لب زدم: مامان گلبانو. چونش لرزید. ازش خبر ندارم. سپردم به صاحب خونه که اگه زنگ زد بهمون خبر بده. از صدق سری کابوس بی وقتی که دیده بودم دلم عین سیر و سرکه می جوشید. دست روی دستم گذاشت. چقدر گفتم تو نباید زیاد کار کنی؟ پر زدم و همزمان قطره اشکی چکید رو گونم. خوشم نمیاد از این حال و روزم جواد. بدم میاد از نگاه پرترحمتون. تلخ خندید. با کیلش میکنی دختر. تو باید درمون بشی. مگه نمیخوای درس بخونی طبیب بشی؟ آخه این ریختی. حال روحم خراب بود و سرزنشای جواد خرابترش میکرد. دلم میخواست داد بزنم، بگم بذارید به درد خودم بمیرم، ولی نای حرف زدنم نداشتم. طوفان درست سر به زنگاه رسید. یه کمپوت گیلاس دستش بود و چنگالی داخلش فرو کرده بود. به به، تأمین خانم بهشتی. ناز و غمزتون تموم شد شکر خدا. من که همون اولم به جواد گفتم این خواهر سوسنسوره، جون نداره کار کنه. الکی ناز میاد. جواد چپ چپ نگاش کرد و من خندیدم و طوفان بی خیال چنگالش تو قوطی کمپوت فرو کرد و
دونه گیلاس تو دهنش گذاشت. خندم عمق گرفت. احیانا اون کمپوتر واسه مریض نیست آقا طوفان. دونه گیلاسی که سر چنگال بود و تا ته حلقش فرو کرده بود و بیرون کشید و لب و لاچش رو کج کرد. یک کارد بخوره به این شکم وامونده که آبرو واسم نذاشته. بیا بخور جون بگیری. چنگالو گرفت جلو دهنم و من صورتمو کج کردم. ببخشید اما اگه از این مرض کوفتی نمیرم، از این گیلاس دهن خورده تو حتمی میمیرم. یه تای ابروشو بالا داد و پشتش نازک کرد. دلت هم بخواد. این توف من شفاست. چند تا مریض روماتو شفا داده. تو که دیگه ناز و نوز الکی میای. طوفان بی خیال لبه تختم نشست و شروع کرد تنبود خوردن. با خنده نگاش کردم. توی اون روزای تلخ زندگی به یکی عین طوفان نیاز داشتم. یکی که عین خیالشم نباشه که چه درد بزرگی تو دلمه و عین آفتاب لب بوم نگام نکنه. یکی که نگاهش رنگ ترحم نداشته باشه و هر لحظه تو سرم نزنه که تو مریض احوالی. طوفان که حرف میزد یادم میرفت رو تخت بیمارستان افتادم و درد موذی زیر شکمم دست از سرم بر نمیداره. گاهی اونقدر از دستش میخندیدم که حتی یادم میرفت چقدر دلتنگ و دلنگران مادرمم. 3 روزی رو تو شفاخونه بستری شدم و بالای 10 تا طبیب اومدن بالای سرم. روز و شبایی که انگار یه پاشون لنگ میزد و 1000 سال طول میکشید تا به ته برسن. روز آخر نه مهری پیشم بود نه جواد. جفتشون از دست بی‌حوصلگی‌ها و تلخ زبونیان به تنگ اومده بودن و رفته بودن سر کارشون. طبیب بالا سرم وایساده بود و خط و نشون میکشید که باید برم تهران واسه طول درمان. بیخیال سر تکون دادم و دکمه‌های پیرهنمو بستم. جواد سپرده بود به طوفان تا کار مرخصیمو انجام بده. میشنوی چی میگم دختر؟ کار سنگین ممنوع. اگه میخوای خودکشی کنی راههای بهتری هم هست. طوفان گفت آره بابا، خواستی خودتو بکشی من چند تا راه خوب بلدم. کم دردسر و راحت. چه کاریه خودتو اسیر اسحاقی بکنی آخه؟ مثلا مرگ موش. نگاش کردم. جلوی پام زانو زده بود و سعی داشت کفشای پاش 3 سانتیمو پام کنه. طبیب نگاهی به من و بعدم به طوفان کرد. سر تأسفی تکون داد و برگی از فربندم جدا کرد و روی تخت گذاشت. و از اتاق زد بیرون و زیر لب گفت خدا شفات بده. به زور خندم و کنترل کردم که طوفان با اخمایی در هم سرش رو بلند کرد. این با کی بود؟ من یا تو؟ خندم عمق گرفت. تو دیگه. لنگ کفش توی دستشو پرت کرد سمت در. خدا خودشو 7 جد و آبادشو شفا بده الهی. قهقه زدم و دستم روی شکمم گذاشتم. طوفان، حتی فحش دادنتم بچه آدمی زاد نمیره. اون روز هر کی جای طوفان بود یه راست منو میبرد خونه و یه رخت خواب پهن میکرد گوشه اتاق تا استراحت کنم. ولی این بنی بشر با تمام آدمای اطرافم فرق داشت. دستمو گرفت و کشون سمت یه بنز کرمی رنگ. بیا ببین چی آوردم واسه دختر. عروسک، باقلوا. خندیدم. از کجا؟ بادی به قبقب انداخت. داشت طوفان تو دست کم گرفتی یا؟ در اتومبیلو باز کرد و کمک کرد بشینم. پشت فرمون یه بند ترانه بندری میخوند و خودشو تکون میداد. کنار طوفان انگار پای لنگ زمان شفا پیدا میکرد و شروع میکرد به دویدن که اون زود میگذشت. 2 تا ساندویچ از فلافلی عمو صالح گرفت و کنار رود کارون نشستیم. همین که این جواد یه بند غر نمیزد که اینو نخور اونو نخور خوب نیست واسم بس بود. خوش به حال دختر، از شر اسحاقی خلاص شدی. گیج و گنگ نگاش کردم. چرا؟ با کف دست کوبی تو دهن خودش. گندت بزنم پسر که این دهن گشادت چفت و بس نداره. چی میگی طوفان؟ درست حرف بزن. مظلوم نگام کرد. جواد به سیخم میکشه واسه شام کبابم میکنه به خدا. چپ چپ نگاش کردم که تسلیم شد. طبیب من کرده کار کردن تو. اخمامو در هم کردم. به اون چه؟ من به پولش نیاز دارم. تا کی جواد جور منو بکشه؟ منی کرد. آخه اسحاقیم عذر تو خواسته. وا رفتم و ساندویچ از دستم افتاد و همزمان طوفان داد زد. ای نمیری دختر. چرا اینقدر شل دستی آخه؟ حیف اون لقمه نازنین نبود قلش دادی تو خاک و خورد. گور بابای اسحاقی هستن. بغض کردم. چرا؟ مگه من چی کار کردم؟ هنوز نگاهش به ساندویچم بود. میگه زیادی میری مرخصی، من کارگر شلوول نمیخوام. ولی گوه زیادی میخوره. دردش رو ندادنته. نفس عمیقی کشیدم. الان چه خاکی تو سرم بریزم طوفان؟ هرسی نگام کرد. یه مش از همین خاکی که اون ساندویچ نازنین و قل دادی توش. ناامید نگاش کردم که شونه‌ای بالا انداخت. چی بگم خب؟ بشین عصا بگیر، انگار کار قحطه. حتما که واجب نیست بری پا به پای مردا پای دستگاه وایسی صبح تا شب. 1000 تا زن تو خونه کار میکنن.
چه میدونم، قالی بافی، گیلیم بافی، جاجیم بافی. بغض کرده نگاهمو ازش گرفتم. هیچ کدومو بلد نیستم. ضربه آرومی به سرم زد. پس تو به چه دردی میخوری؟ دستت هم که شله. متعجب نگاش کردم. هنوز نگاه حسرت بارش به ساندویچم بود. خندیدم. باورم نمیشه وسط این همه غم و غصه داری حرص اونو میخوری. با نمک خندید. نه، پس میخوای قصه اسحاقی رو بخورم که دیگه نمیتونه هر روز پرت موس کنه. هوا تاریک شده بود که با طوفان برگشتیم خونه. تمام حس خوبم با دیدن خونه پدری مهری فروکش کرد و غم تلمبار شد رو دلم. مشکلی داری؟ چت شد یهو تهمینه. همونجور که داشت در اتومبیل قفل میکرد نگاهش میخ لب و لوچه آویزونم بود. اینجا خیلی معصبم. مهری و جواد واسه خاطر من در به در شدن. اخماشو در هم کرد و کنارم وایساد. در به در شدن یعنی چی؟ داداش شده واسه همین روزا دیگه. صورکی لبخند زدم و دستمو روی زنگ در فشار دادم. طولی نکشید که جواد با اخمای در هم تو چارچوب در ظاهر شد. هیچ معلوم هست کجایید؟ دلم هزار راه رفت. طوفان خندید و از جلوی در هولش داد کنار. گفتم خانم بهشتی رو ببرم یه چرخی بزنه تا دلش باشه. بد کردم. آره بد کردی. آخه بی فکر. الان وقت یللی تللی کردنه. نمیگی یه حالش بد میشه؟ طوفان اخماشو در هم کشید. حال تهمینه با یللی تللی بد نمیشه. با این کارای تو بد میشه. بس کن دیگه جواد. خجالت زده نگاشون میکردم. جواد جوری عصبی بود که نبض گردنش حتی تو تاریکی کوچه هم مشخص بود. طوفان نگام کرد و لبخند ملیحی زد. تو به دل نگیر. آقا داداشت نگران حالت شده داره گیر الکی میده. برو تو، ما هم یکم دیگه میایم. به تبعیت از حرف طوفان رفتم تو خونه. ولی تموم فکر و ذهنم موند پیششون. مهری یه گوشه نشسته بود و چند تا بسته پول ریخته بود جلوش و حساب و کتاب میکرد. صدای غذا پختن سلیمه از مطبخ میومد. معذب سلام کردم و مهری خیلی سرد جوابمو داد. بشین کارت دارم تهمینه. با این حرف مهری ناچار راه نیمی رفته تا مطبخ و برگشتم و کنارش نشستم. میدونی از کار اخراجت کردن؟ خرج درمانت هم کم نیست. اینجور که من حساب کتاب میکنم نصف بیشتر پول پیش خونه میره واسه درمان و عملت. شرمنده و خجالت زده سر به زیر انداختم. من نمیخوام عمل بشم مهری. مگه دست خودته؟ این دیگه بچه بازی نیست که با بیفکری خودتو بدبخت کنی. پای زندگی در میونه دختر. اما مهری، من الان بیشتر از عمل به درس خوندن نیاز دارم. پوزخندی زد. زیادی با طوفان گشتی. تا حالت خوب نشه که نمیتونی درس بخونی. باید این مرض کوفتی ریشه کم بشه بعد. چونم لرزید. ببخشید مهری. به خدا نمیخواستم سربار زندگی شما باشم. ولی انگار چاره‌ای ندارم. چپ چپ نگام کرد. تو رو خدا اینجوری حرف نزن، اعصابم خورد میشه تهمینه. نبین این روزا همش بد اخلاقم. به جون خودت که واسم خیلی عزیزی قسم، واسه پول و اینا نیست. درد من این خونه است و خاطرهاش. یه بار دیگه هم بهت گفتم. دارم خفه میشم به خدا. پلک زدم و سیل اشکام روونه شد. چی کار کنم که حالت خوب بشه مهری؟ به نقطه خیره شد و گفت برم گردون به بچگیم و یه کاری کن آقام عاشق مادرم بشه. یه کاری کن تموم روزای بچگیم سرد نگذره و تهش ختم نشه به تنهایی مادرم. میتونی؟ میونه گریه خندیدم. کاش ازم بر میومد که اگه میتونستم اول میرفتم تو گذشته مادرم و دستشو میذاشتم تو دست عادل. عادل چشم آسمونیش. بعدم میومدم سر وقت مادر تو. عمیق نگام کرد و حس کردم فکرش درگیر شد. اون شب طوفان واسه شام موند و تمام مدتی که دور هم نشسته بودیم و شام میخوردیم همپای جواد و زنش از تهرون رفتن و شروع درمانم حرف میزد. جواد راست میگفت. انگار که با خودم و زندگیم لش کرده بودم که دلم نمیخواست هیچ قدمی واسه درمانم بردارم. دختر، حواست کجاست؟ نباید دست کنی. الان واسه تو وقت تلاست. نباید از دستش بدیم. دلنگرونی جواد بیچاره حتی از تو نگاهش هم مشخص بود. و من میدیدم بعد از این حرف طوفان چه چشخوره‌ای نثارش کرد. حق داشت طوفان. این رفتار جواد راستی عذابم میداد و هر لحظه بهم یادآوری میکرد که عین آفتاب لب بومم. آخرای شب وقتی سرگرم برنامه‌ریزی بودیم، سلیم مهری رو صدا زد و بعد از چند لحظه که مهری برگشت، دیدم مخماش بیشتر از قبل در هم شده و حسابی آشفته است. کنار جواد نشست و من چشم دوختم به لباش. میدونستم مهری آدمی نیست که بخواد ناراحتیشو تو دلش بریزه و خیلی زود دردشو میگه. گاومون سعید جواد. سلیمه میگه دیگه نمیتونه از مادرم پرستاری کنه.
میخواد از اهواز بره. حالا تو اینها گیر و گیر چه خاکی تو سرم بریزم. جواد اخماشو در هم کرد. الان وقتش بود آخه. بهش بگو نمیتونه همینطوری الکی دست ما رو بذاره تو پوست گردو و بره. تو حتی اگه تهرونم نیای نمیتونی تو این خونه بمونی. مهری بغض کرد. من اصلا تو این خونه دووم نمیارم. اونم که حاضر نیست از اینجا دل بکنه. مستحصل و سردرگم نگاهشون میکردم. طوفان کلافه نفسشو بیرون داد. بهش بگو 1 ماهی بهمون فرصت بده تا یکی دیگر رو پیدا کنیم. حرف شد همون حرف طوفان و سلیم قبول کرد 1 ماه دیگه هم از مادر مهری پرستاری کنه. اون روزا وقتی میدیدم چند نفر رو واسه نجات زندگیم به درد سر انداختم، تن وجدانم حسابی به درد میومد. چون اواخر سال بود، مهری خیلی راحت تونست از مدرسه مرخصی بگیره. اما جواد فقط با مرخصی بی حقوقش بود که تونست اسحاقی رو راضی کنه. یادم شنبه صبح بود. وقتی مهری هنوز درگیر بستن ساک سفر بود، زنگ در خونه به صدا در اومد. از ترس اینکه زن بیچاره بدخواب نشه دویدم سمت در و هولکی بازش کردم. سلام بانوی بهشتی. احوالتون؟ شوکه نگاش کردم. لباس نو مرتبی تن کرده بود و موهای مجعدش رو روغن زده بود. لبخند زدم. کله سحر اینجا چی کار میکنی طوفان؟ خندید. خروس بی محل خودتی. پس کی را میافتیم؟ نگاهم میخسا که توی دستش بود. باور این که طوفان به خاطر من از کار و زندگیش زده باشه خیلی هم راحت نبود. بحثد لب زدم. مگه تو هم میخوای بیای؟ پس کارت چی؟ طوفان بی خیال نگاهی انداخت تو حیاط. مرخصی گرفتم. تو بینش کاری نداشته باش. به خودم که نمیتونستم دروغ بگم. از اومدن طوفان خیلی خوشحال بودم. اون روزا تنها چیزی که حالمو خوب میکرد شوخیای وقت و بی وقتش و خنده های رو لبش بود. لحظه آخری که جواد یه لنگ پا تو آستونه در خونه وایساده بود، بغچه دست نوشته های مادرمو چپوندم تو ساکم و 4 تایی راهی تهرون شدیم. روزی که از خونه خانم جون زدم بیرون، تو خوابم هم نمیدیدم این روزگار چه بازی های عجیبی واسم تو چندش داره. اینکه کنار مرد غریبه‌ای بشینم و با امید درمون دردم برگردم به شهری که ازش فرار کرده بودم. فرای باورم بود. نمیترسی که؟ مظلوم نگاش کردم و لبخند کمجونی زدم. دروغ نگم چرا؟ یکم میترسم. سورکی لباشو کش داد. منم میترسم. ولی یه ترس شیرین. تأمینه. به خدا یادم رفته بود ترس و نگرانی واسه حالی عزیز چه مزه‌ای میده. خجالت کشیدم و نگاهم ازش گرفتم. ببخشید که به خاطر من تو درد سر افتادی. به خاطر تو نبود. به خاطر خودم بود. به خاطر این حسی که خیلی وقت بود تجربهش نکرده بودم. حرفشو بی جواب گذاشتم و چشم دوختم به مهری که سرشو خم کرده بود رو شونه جواد و به خواب عمیقی فرو رفته بود. نزدیکای عصر بود که رسیدیم تهرون. از اونجایی که معلوم نبود درمانم چقدر طول میکشه، نمیشد بریم مهمون خونه و مجبور بودیم یه خونه نقلی کرایه کنیم. خیلی طول کشید تا جواد تونست یه اتاق کرایه کنه. اونقدری که هوا کاملا تاریک شده بود و شهر خاموش. بیا تو دختر. اینجا هواش این اهواز نیستا، میچایی. دم در اتاق وایساده بودم و چشم دوخته بودم با آسمون سیاه و پرستاره شهرم. چه سری بود که تا پام به خاک تهرون میرسید. هوای دلتنگی میزد به سرم. با صدای گریه بچه مستاجر اتاق بغلی چشم از آسمون گرفتم و دوختم به جواد که کنار بخاری نفتی نشسته بود و سعی داشت خودشو گرم کنه. از مامان گلبانو خبر نداری؟ هیچ میدونی چند وقت زنگ نزده؟ حس کردم که جواد دست باچه شد و سعی میکرد نگاهشو ازم بدزده. ولی نفهمیدم چرا. نه، نگران نباش. بعضی وقتا اینجوری میشه، دیر به دیر زنگ میزنه. با اینکه تمام فکر و ذهنم پر میکشید سمت اون خونه و آدماش، خودمو سپردم دست تقدیر تا ببینم چه بازیای دیگه‌ای باهام داره. اون شب با وجود ذهن مشوشی که داشتم، خیلی زود سحر شد و همراه جواد و مهری و طوفان راهی شفاخونه شدیم. روزای راحتی نبود. درد نبود مادرم و دلتنگی برای همایون زندگی نوپام، درد مادر نشدن و این مرض کوفتی فقط دردایی بودن که روح و قلبم میکشیدن و درد جسمم فرای این حرفا بود. هفته اول به آزمایش و تست و 1000 جور کوفت و زهرمار دیگه گذشت. جوری که دیگه طاقتم تاق شده بود و زبونم عین نیش عقرب تلخ. یه هفته مونده بود به نوروز سال 51 که طبیبم ترجیح داد عملم کنه و قسمت آسیب دیده رحممو جدا کنه. جدای از هزینه‌های عمل، این که می‌دیدم روزای شیرین قبل از عید بچه‌ها به خاطر من توی شفاخونه هدر میره، اعصابم میداد. عین دفعه قبل با سجل مهری بستری شده بودم و جواد به عنوان شوهرم رضایت‌نامه عملو واسم امضا کرد.
ترس رو تو نگاه تک تکشون میخوندم. حتی طوفان محکمی که تمام امیدم به لبخند رو لبش بود. شب قبل از عملم هر ستایی با هم با کلی اصرار و رشوه تونستن کنارم بمونن. طوفان میخندید و عین همیشه دلقک بازی در می آورد و منم با خنده هرچند ظاهری همراهیش میکردم. اون شب جای خالی همایون رو بیشتر از همیشه حس کردم و بیشتر از هر وقت دیگه‌ای حسرت نبودنش آزارم داد. به زور لای پلکمو که زیادی سنگینی میکرد وا کردم. پرستار جوونی که بالای سرم وایساده بود لبخند شیرینی زد. بیدار شدی خوشگل خانوم؟ درد که نداری؟ توی شکمم احساس داغی میکردم و سرم سنگین بود. به زور لب زدم. همایون. انگار که چند ساعت بیهوشی تمام خاطرات تلخ رو از ذهنم شسته بود و امید داشتم هر آن در اتاق باز بشه و قامت بلندش تو داستونه‌ای در ظاهر بشه. پرستار خندید. اما نه عاشقی. شوهرتم یه لحظه آروم و قرار نداشت. بذار برم صداش کنم. مسخره بود که تو اون شرایط امید داشتم پرستار بره و با همایون برگرده. دختر جوون لای در وایساد و با صدای نیمه بلندی لب زد. آقا همایون، تشریف بیا، خانومت به هوش اومده. تمام وجودم چه شده بود واسه دیدنش. تا از اون در لعنتی بیا تو و بغلم کنه. جواد که با چشمای سرخ از اشک تو چارچوب در ظاهر شد، حقیقت تلخ زندگیم عین پتک تو سرم خورد. این که دیگه هیچ نشونی از همایون خانه عاشق میشه تو زندگیم نبود و من باید باور میکردم واسه همیشه تنها شده. خوبی آبجی؟ درد که نداری؟ بغض گلوم نمیذاش حرفی بزنم. سر تکون دادم و جواد لبخند زد. بهتر میشه قربونت برم. طبیب گفت اگه همه چیز خوب پیش بره مرضت ریشه‌کن میشه. گیج و گنگ نگاش کردم. اونقدر تشنه حضور همایون بودم که حتی یادم نمیومد واسه چی افتادم رو تخت شفاخونه و درد میکشم. چشمم رو هم فشار دادم که گرمی لبای جواد روی پیشونیم نشست. استراحت کن تا زودتر خوب بشی آبجی. جواد که رفت به اشکام چسه‌ای باریدن دادم. اون لحظه نمیدونم از تاثیرات داروهام بود یا هورمونای زنانم به کار افتاده بود که حس کردم دارم از دلتنگی خفه میشم. دیوارای سبز رنگ و سرد شفاخونه انگار به سمتم حرکت میکرد و هر لحظه عرصه بهم تنگتر میشد. کاش میشد برگردم به گذشته، به همون خونه‌ای که هیچ رنگ و بویی از عشق و محبت درش نبود، یا حتی اون اتاقی که بالا خونه عمه. اون شب حاضر بودم باقی عمرمو بدم، ولی اون لحظه همایون کنارم میشست و از آینده میگفت. سلام بانو، حالت بهتره؟ خجالت زده اشکامو پاک کردم و لبخند زدم. سلام. دکتر اویس بود، با همون چشمای آبی رنگش و لبخند مهربونش. عمل سختی بود. 7-8 ساعت کامل سر پا بودیم. ولی خب من مطمئن بودم تو قوی تر از این حرفایی. چقدر نگاهش سنگین و عمیق بود. انگار که تو نگاهم دنبال کسی یا چیزی میگشت. اون شب دکتر اویس مدت طولانی کنار تختم نشست و با هم صحبتی کرد. حتی تون صداش و طرز نگاهشم واسم دلنشین بود. 3 روز از عملم میگذشت و من توی این مدت اصلاً مهری رو ندیده بودم و حتی روی اینو نداشتم که از جواد سراغش رو بگیرم. چیزی به عید نوروز نمونده بود و طبیب تاکید کرده بود که حالا باید تحت نظر باشم. عین ساعت ملاقات هر روزی طوفان لبه تختم نشسته بود و به زور کمپوت هلو تو دهنم میذاشت و با جواد بحث میکرد. داداش، یه زیرمیزی کوچیک میدیم دیگه حل میشه. به خدا لحظه سال تحویل تون مرغدونی باشین بهتر از این مریض خون است. جواد دستی لای موهاش کشید. زیرمیزی چیه طوفان؟ تو انگار راستی عقلت پاره سنگ برمیداره ها. نمیشه. خطرناکه. شاید حالش بد شد. طوفان همون جور که تیکه کمپوت توی دهنم میذاشت جوابشو داد. بابا دیگه حالش خوبه. مگه نمیگن اون قسمتای سرطانیشو کندن انداختن جلو گربه؟ پس نگران چی هستی؟ دیدم که جواد با چشم و ابرو بهش اشاره کرد که دیگه ادامه نده. و طوفان ترسیده و رنگ پریده بی خیال ادامه بحثشون شد. دردم نسبت به روزای اول کمتر شده بود و خیلی کمتر بدخلقی میکردم. کنجکاو چش دوختم بهش. جواد، راستشو بگو. چی داری از من مخفی میکنی؟ به خدا جدیدن زیاد مشکوک میزنی. جواد دستپاچه لبخند زد. به خدا هیچی آبجی. شاید از خستگی زیادی قیافم اینجوری شده. مردمک چشماش حین حرف زدن دو میزد و سعی داشت نگاهشو ازم بدوسته. بی خیال ادامه ماجرا شدم و خودمو سپردم دست تقدیر. اما درست فردای اون روز وقتی تک و تنها توی اتاق مریض خونه دراز کشیده بودم، پرستار میون سالی اومد سر وقتم. موهای قهوه‌ای رنگ و مجعدش رو پشت سرش گوجه کرده بود و کلاه قایقی شکلی رو سرش داشت. پاشو دختر جون، باید یکم راه بری. ناسلامتی رحم تو در آوردن.
خوب نیست همش بخوابی. طول کشید تا بفهمم چی گفته و این گوشای لعنتی چی شنیدن. وقتی من حس می‌کردم کل اتاق داره دور سرم میچرخه، اون بی خیال شوکی که بهم وارد کرده بود سعی داشت از رو تخت بلندم کنه تا راه برم. با حرص دستشو پس زدم و نالیدم. قرار بود فقط قسمت‌های آلوده جدا بشه، نه همش. با اخم و سرد نگام کرد و وقتی نم اشکو تو چشمام دید تازه فهمید بند و آب داده. گریم که شدت گرفت، پرستار ترسیده همکارش رو صدا زد تا یه دوز آرام بخش واسم بیاره. بیچاره خیال میکرد حالا شروع میکنم به جیغ و داد کردن و دوختن زمین و زمان به هم. نمیدونست تموم هنر من اینجور موقع‌ها کس کردن یه گوشه اتاق و عصا گرفتنه. حالا میفهمیدم درد جواد چی بود و چرا طوفان لجباز با یه اشاره چشم و ابروش کوتاه اومد. اونا میدونستن چی سرم اومده و نمیخواستم به این سودیا بفهمم. واسه یه زن از دست دادن رحم یعنی از دست دادن کل آرزوها و رویاهای سنونه. راحت نبود پذیرفتن این که دیگه تا ابد نمیتونم طعم شیرین مادر شدن رو بچشم. به حقیق که افتادم، پرستار آستین لباسمون کنار زد و آرام بخشی بهم تزریق کرد. حالا میفهمیدم پزشک اویس دیشب چرا اونقدر آسمون ریسمون به هم میبافت. از زندگی بی بچه میگفت، از اینکه همه چیز توی بچه دار شدن نیست و دل آدم باید خوش باشه. چجوری دلم خوش میشد؟ به چی آخه؟ من تموم زندگیمو تو این جنگ تن به تن با روزگار از دست داده بودم. اونم تو این سن کم. قطره قطره آرام بخش که وارد خونم شد تنم آروم گرفت، اما فکر روحم هنوز به یه بلایی بود که سرم اومده بود. اگه خانم جون اون روز کنارم بود قطعاً انگی بدتر از صندوقچه یه بیدر بهم میزد. اون شب با وجود آرام بخشایی که هر چند ساعت بهم تزریق میشد تا خود سحر خواب جواهر و روزایی که آبستن زمرد بود و میدیدم و چشمم تر میشد. حالا که میدونستم باید رویای آبستنی و مادر شدن رو به گور ببرم، بیشتر از قبل تصویر خاطرات اون روزا واسم پررنگ میشد و به یادم می آورد چقدر با دیدن شکم گرد و برآمده و سینه‌های پر از شیر جواهر حسرت به جون خریدم و قصه خوردم. اون شب تلخ‌ترین شب عمرم بود. شبی که خیال می‌کردم هیچ وقت خیال سحر شدن نداره و امید نداشتم نور خورشید رو ببینم. اما آفتاب نزده با حس لمس دست کسی روی گونه‌ام چشم باز کردم. چشمای گرد و سیاهی که درست روبروی چشمام بود و لبای باریکش با دیدن چشمای بازم کش اومد. بیدار شدی خوابالو؟ پاشو که امشب عیده، رخصت گرفتم امشب و کنارت بمونی. بی خیال نگاش کردم. سفیدی چشماش به سرخی میزد. انگار که تموم شب بی خوابی کشیده بود یا گریه کرده بود. خوش ندارم به خاطر من سال نوتون توی مریض خونه تحویل بشه. لحنم تلخ و سرد بود. لبخند روی لبش جمع شد و چین کمجونی نشست میونه ابروهاش. با من تلخی نکن تهمینه. میدونم که فهمیدی رحم تو از دست دادی و دیگه نمیتونی مادر بشی. حقم داری قصه بخوری واسش. ولی تلخی کردن با ماهایی که پا به پات قصه میخوریم زیاد قشنگ نیست. به خدا من یکی دیشب خواب چشمم نیومد. جواد بیچاره هم همینطور. مهری هم که از خواب و خوراک افتاده. چونم لرزید. من دیگه به چه دردی میخورم طوفان؟ دست سردمو تو دستش گرفت و لبخند کمجونی زد. چرا خیال میکنی اگه بچه میآوردی به یه دردی میخوردی اما الان نه؟ نگاش میکردم که کلاف سر تکون داد و ادامه داد. خود من به خدا تموم روزای زندگیم به این فکر میکردم که خدا که میدونست قرار یتیم بشم چرا منو دنیا آورد. وقتی سکوت کرد سخت تونستم بفهمم منظورش چیه و چی میخواد بهم بگه. حالم گرفته بود و وقتی جواد رو با دماغی باد کرده و با چشمای ورم کرده بساط 7 سیم به دست تو چارچوب در دیدم بغضم ترکید. نمیخواست بروم بیاره ولی از نگاهش معلوم بود چقدر قصه حالمو میخوره. شاید بیچاره امید داشت یه روزی حالم خوب بشه و برگردم به اون حیات کذایی و دوباره کنار همایون زندگی کنم و شاید خدا یه نیم نگاهی به من انداخت و مادر شدم. ولی با این اتفاقات چراغ امید دلش خاموش شده بود. کنارم نشست و بغلم کرد. نباشم ببینم قصه میخوری آبجی. از شب قبل اونقدر گریه کرده بودم که دیگه اشکی واسم نمونده بود. لبخند تلخی زدم. دیگه قراره چیا سرم بیاد جواد؟ بغض کرد و من بیشتر دلم گرفت. اون شب اگه طوفان کنارمون نبود ما 2 بچه‌های گلبانو تا خود سرزانوی غم بغل میگرفتیم و زار میزدیم. اما طوفان برخلاف اسمش بلد بود چجوری فضای متشنج آروم کنه. سفره سفیدی لبه تختم انداخت و سیب قرمزی وسطش گذاشت. میگن سیب نشونه سلامتیه. به امید سلامتی هممون، مخصوصا بانوی بهشتی. دلم نیومد تو پرش بزنم و بعد اونقی کنم. لبخند زدم و خودمو کشوندم سمت سفره. پس مهری کجاست؟
جواد مهربون نگام کرد. میادش کم کم. داشت سبزی پلو با ماهی درست میکرد. طوفان خندید. اگه بگم این عید وسط مریض خونه با این دماغای پف کرده بهترین عید زندگیم تا الانه مسخره است. به زور بغضم و خورد دادم و لبخند تلخی زدم. آخرای شب بود که مهری قابلمه غذا به دست اومد بیمارستان و من ساده صورت گرفته و در همشو گذاشتم پای درد خودم. همونجور بوق کرده کنار سفره نشست و جواد سعی داشت گره از ابروهاش باز کنه. صدای تیک تاک ساعت زنگداری که طوفان وسط سفره گذاشته بود تنها صدایی بود که سکوت اتاقو میشکست و جواد با کمترین صدایی دم گوش مهری پش میزد. نگاه خیرم به دیوار سبز رنگ بود و فکرم پی عید سال پیش وقتی کنار همایون سر سفره 7 سین نشستم از خدا خواستم دامن منم این جواهر سبز کنه. چشمم از هجوم اشک سوخت و گلوم از شدت بغض سیر کشید. اون روزا حتی فکرشم نمی کردم یه روزی به همین راحتی تمام آرزوهامو چال کنم. آه عمیقی کشیدم و چشم دوختم به تصویرم تو آینه جیبی مهری که کنار قرآن کوچیکی گوشه سفره بود. کی میگفت این زن فقط 20 سالشه؟ زیر چشمام چنان گود رفته بود که انگار 50 و اندی سال سن داشتم. تحمین خانم، خوبیت نداره لحظه تحویل سال آه بکشی. نگاش کردم. چجوری تو اوج تنهایی اینقدر محکم بود؟ شاید چون مرد بود و راحت‌تر میتونست با درد و غم خوب بگیره. صدای دعای تحویل سال که از بلندگوی شفاخونه پخش شد، زورکی لبخند زدم. تا با چهره عبوس و چشمای غم گرفته، نرم به استقبال سال جدید. نگاهم میخ دستای جواد بود که گره خورده بود تو دستای مهری. نگاه ازشون گرفتم تا فکر و خیال همایون از سرم بپره و دوباره هوای دلتنگی نزنه بهش. با صدای توپ تحویل سال لبخند زدم. سال نو مبارک تحمینه. امیدوارم این سال بهترین سال عمرت باشه. دستشو دراز کرده بود سمتم و چشمای همیشه شیطونش رو برق اشک پوشونده بود. لبخندم عمق گرفت و دست سردمو تو دستش گذاشتم. بغض اجازه نداد جوابشو بدم و انگار طوفان خوب درکم میکرد که دستمو فشار داد و چشماشو رو هم گذاشت. با اینکه اون لحظه هیچ امیدی به آینده و روزای خوبم نداشتم، اما از ته دل آرزو کردم که روزگارم رنگ آرامش به خودش بگیره. مهری سرسری بهم تبریک گفت و جواد بغلم کرد و زیر گوشم لب زد. ایشالله تو سال جدید فقط لبات بخنده و چشمات دیگه تر نشه آبجی. صورتشو بوسیدم. اون شب جواد و مهری زودتر رفتن و طوفان تا دمدمای صبح کنارم موند. اون روزا اونقدر داغ بلایی که سرم اومده بود واسم سنگین بود که قدر بودنای طوفانو نمیدونستم. اینکه بیشتر از جواد بهم بها میداد و عین یه همخون نگرانم بود و همراهیم میکرد. 3 هفته بعد از عمل بود که طبیب رضا داد مرخص بشم. حال غریبی داشتم اون روز. نه ناراحت بودم، نه میتونستم خوشحال باشم. بهای سنگینی واسه این سلامتی داده بودم. روزی که از شفاخونه مرخص شدم، جواد و طوفان اومدن سر وقتم و من بیشتر از هر وقت دیگه‌ای به این پی بردم که مهری یه مشکلی داره که ازمون قایمش میکنه. دکتر اویسو روز آخر دیدم و تا تونستم ازش تشکر کردم و اون تاکید کرد تا 1 سال آینده کار سنگین و هرس و جوش و استرس تعطیل. وقتی سوار اتومبیل کرایه شدیم و برگشتیم به اتاق اجاره پایین شهر، فکرم درگیر نگاهش بود. اون نگاه آسمونیش که عجیب واسم دلنشین بود و به قول طوفان انگار که خدا یه تیکه از آسمون رو کنده بود و گذاشته بود جای چشمای این پیرمرد. جواد کرایه اتومبیل رو حساب کرد و طوفان کمک کرد ازش پیاده بشه. خونه‌ای که یکی از اتاقاش رو کرایه کرده بودیم ته یه کوچه باریک بود و 5-6 تا اتاق دوره‌ای داشت که تو هر کدوم یه خانواده زندگی می‌کردن. طوفان دستاشو از اون طرف باز کرد و نفس عمیقی کشید. آخ خدایا، شکرت بابت این هوا. همین که بوی الکل نمیپیچه تو این دماغ لامصب، شکرت. شرمنده نگاش کردم. ببخشید، این چند وقت خیلی اذیت شدی. زیر چشمی نگام کرد و خندید. اذیت که شدم، ولی خستگیم اینجوری در نمیره. باید یه شام عیونی دعوتم کنی. البته نه الان. ایشالا بعدن که طبیب شدی و پولت از بارو رفت بالا، دیگه ما رو داخل آدمم حساب نکردی. اون موقع رو میگم. طوفان خیلی زیرپوستی بهم یادآوری میکرد که یه امید خیلی کوچیک واسه ادامه زندگیم دارم. جواد بی‌حوصله زنگ کنده شده روی دیوار رو فشار داد تا پیرزن صابخونه دمپایی به پا لخ لخ کنان در رو واسمون باز کنه. حیات شلوغی بود و همه و شلوغیش منو یاد حیات خونه خودمون مینداخت. همینجور که چشمم به بچه‌های همسایه بغلی بود که با خاک باغچه بازی میکردن، پشت سر جواد وارد اتاق شده. مهری، حالت خوبه؟ اینجا چرا همچین شده؟ با صدای شوکه جواد چشم از بچه‌ها گرفتم.
و دوختم به مهری.